ضمن اینکه تمام مجوزها رو تو ایران میگیری ولی بستن خیلی راحته. یه دکمه‌ای وجود داره به راحتی میتونه نتیجه 15 سال 20 سال فعالیت یه سری آدم رو بزنه پودر کنه. تا قبل از به وجود اومدن زرین پال خرید آنلاین امکانش به هر حال بود دیگه، ولی یک دنگ و فنگ داشت و کاغذبازی، دو تجربه کاربری یا یو ایکس خیلی خوبی هم نداشت. ما نماد رو امروز برای کسب و کاری که بخواد سرویس بده خودمون دریافت میکنیم، پرونده مالیاتی رو خودمون ایجاد میکنیم. طبیعتاً رول مدلی که ما امروز خیلی زیاد از روش کپی میکنیم استرایپ دیگه. این عملاً تو رو تبدیل به بانک نخواهد کرد در آینده اینا چندان دو؟ ببین این از اون گناههای کبیره است دیگه. ما همینجوری بانک مرکزی اصلا تو میگی من چرا بانکو درگیر کنم دیگه؟ من این پیمنت ها رو فسیلیت میکنم، خودم پیگیر کاراشم دیگه. به اندازه ترانزکشنات میتونی بانک باشی. اوایل 95 ما فیلتر شدیم، میگفتش که کاری که شما دارید میکنید از فروش مواد مخدر بدتره، شما بنیان خانواده ها رو دارید تارگت قرار میدید. میتونی بگی الان تو ایران یه شرکت موفق دارم سالی $1 میلیون $2 میلیون کش فلو میره تو جیب خودت؟ احتمالاً مکانیزمایی وجود داره که مجبوری درآمد ایران رو یک جای دیگه نشون بدی. احتمالاً سوراخ‌هایی وجود داره یا مکانیزمایی وجود داره. چرا مارکت ایران واقعا برات جذابه؟ برای من اعتقاد دارم آدما توی هر قدمی که برمی‌دارن یه رأیی دارن میدن. تو به چی داری رأی میدی؟ خب بذار من اینجا رو یه چککی بکنم. اوکی چندی مصطفی؟ والا تو این فضای امروز همین که دوتا نخوریم خوبه. میفهمم واقعا شرایط خیلی عجیب غریبیه. من نمیدونم واقعا حال و روزش چطوری میتونه باشه برای کسب و کارا. شما از بیرون نگاه میکنی چطوره اوضاع؟ عالی همه چی خوب. ببین از بیرون مسلماً یه اتفاق خیلی بدی که افتاده اینطوریه که یه حالت لنگ در هوایی توی هممون هست. میدونیم من فکر میکنم زندگی بسا بیشتر حتی توی ایران جریان داره. برای مایی که از دور نظاره‌گریم خیلی سخت داره و بعد مثلا من خودم دوستام خانواده‌ام مادرم اینا وقتی ایرانن از دور نگاه کردن واقعا سخته. میدونی یعنی من بارها تصمیم گرفتم که برگردم بیام اونجا، حتی تو همون زمان جنگ پروازها حتی که کنسل شده بود و این داستانا. یعنی میخواستم من بیام ایران چون برای من خیلی راحت تر بود این که کنار عزیزانم باشم. ولی یه حسی هم اینجا خیلی جالبه بهت بگم. من فهمیدم تعداد آدمایی که شرایط اگه یه مقداری بهتر بشه ایران رو انتخاب میکنن خیلی زیاده. یعنی من فکر کنم مثلا یه لشکر آدم منتظر بود برگرده ایران. میدونی هم تو شرایط بحرانی هم این که اگه واقعا شرایط طوری باشه که ایران فضا برای کار کردن و رشد و دیگه بدونی دوباره افتادی توی پلکان پیشرفت و ترقی، میدونم خیلی از آدمای زیادی برخواهند گشت و این برای من مشاهده خیلی جالبی بود، چه تو شرایط بحرانش چه زمانی که حتی شرایط بخواد این قولو به ما بده که بهتر میشه. به نظرم حداقل حسنی که داشت این اتفاقه باعث شد یه ذره این روح ملی‌گرایی پررنگ بشه دیگه. خیلی فراموش شده بود توی نسل جدیدم، یه جوره کمرنگ میدیدیمش. به نظرم خیلی پررنگش کرد. آره خیلی پررنگش کرد و منم کاملا باهات موافقم و اونجاست که دوباره یه نوری از امید همیشه هست. اینجوری که باشه اگرم هر چقدر از خیلی از چیزامون از دست دادیم، خیلی فرهنگمون رو شاید از دست دادیم، نمیدونم دوستیامون رو از دست دادیم، ولی هنوز این ارق ملیه یه چیزیه که میتونه ما رو کنار هم جمع بکنه و این چیزی نیست که تو دنیا خیلی ببینی ها. میدونی یعنی مثلا چه میدونم مثلا کانادا اگه اتفاقی بیفته من نمیدونم ارق ملی کانادایی چجوری میکشدت کنارم. میدونی چون نه که ندارن، منظورم که انقدی برخوردن و راستش هم بخوای من یه چند وقتی خیلی دارم احساس میکنم که این فردگرایی که بین ما اتفاق افتاده، حالا به واسطه تکنولوژی، به واسطه پیشرفت علم، نداشتن دیگه علم و ایمون، مثلا دین و ایمون، و بعضی موقع فکر میکنم که بعدم نبود به یه چیزی باور داشتی ها. میدونی یعنی این خوش رفتن همچین چیز جذابی نیست. میدونی یعنی حالا میخواد دیگه. ببین به هر حال باید آره دیگه، باید یه قانونی، یه راه و رسمی، یه
یه کالتی، یه چیزی باید باشه دیگه، میدونی. حالا کاری ندارم که چه اتفاقاتی افتاد براش یا نحوش چجوری باشه، ولی یه آیینی، یه فرهنگی، همون این دینه همون فرهنگه است. این تو حالا هر چیزی که یه جوری برای تو یه چارچوبی ایجاد میکنه و یه سری آدم و کنار هم با یه باوری جمع میکنه، باز این خوبه دیگه، میدونی. یه بایلایی هست، یه قوانینی براش وجود داره. ولی خیلی خوشحالم که دارم باهات صحبت میکنم. دمتون گرم که مشتی هستی. دمتون گرم که همچنان برقرارین و رو پایین و دارین کار میکنین. و زرین پال یا زرین پل، زرین پال حالا فکر کنم تو فارسی میگیم، ولی چون حدسم بر اینه که اسمتون رو از پیپال گرفتین که حالا من میگم پیپل. آره، ولی پس اینم زرین پل. ما از بس دیدیم که ممکنه پل بخوننش، گفتیم پالش میکنیم، زرین بال میخوننش دیگه یه سریا. آره، این کافه بازارم همین بود. کافه بازارم حسام داشتم باش صحبت میکردم، کافه نبود این اصلا. کافه. آره کافه بوده. کافه بوده. نه کافه هم نبوده. چی داشت میگفت خداوندا؟ کافه هم نبود. کافه بود. کافه بود. نه یه چیز دیگه بود. نبود. ولی من یادمه که کافه بود حداقل. آخه کافه و کافه الان همچنان یکیه، یه چیزی دیگه بود کامل فکر کنم. نه کافه بازار. کافه بازار، آفرین همون. کافه بازار. کافه بازار بود، همچنان گفت کافی که اونم خارجی. آره اونم کافه. تو هنوز داشتی خارجی فکر می‌کردی. آره. ما این تهش رو نگاه کافه بازار. آره کافه بازار بود و دیگه گفت انقدر ملت اونطوری خوندنش که ما هم اونو انتخاب کردیم رفتیم برای همون کافه بازار. و ببینم میخوای از اینجا شروع بکنیم که برای کسایی که نمیدونن اصلا زرین پال چی هست، یه توضیح بهمون بدی که اول زرین پال ایدهش از کجا به وجود اومد، چه مشکلی رو دیدی که براش یه راه حل پیدا کردی و از کجا شروع شد؟ آره ممنون اولی از این که این زمان در اختیارمون قرار دادی، فرصت مناسبیه که بتونیم گفتگو بکنیم، یه ذره سبک بشیم دیگه. واقعیت اینه که ما زرین پال خب عید 89 شروع کردیم دیگه، من و علی برادرم. خب اتفاقاتی که افتاده بود توی سال 88 و شروع در حقیقت خب بحران هایی بود که برای کسب و کارها وجود داشت. اولین دوره تحریم های جدی‌تر طبیعتا شروع شده بود، خیلی از کسب و کارها دوچار اتفاقات متفاوت شده بودن. ما هم طبیعتا به عنوان موجودیت متأثر از بازار بودیم دیگه، شرکت طراحی سایت و سولوشن های تحت وب بودیم دیگه. تو همون بازه عید با توجه به یه محصول اولیه که داشتیم و نیازی که وجود داشت سمت آدم هایی که میخواستن آنلاین کالا یا خدمتی رو بفروشن، شروع کردیم به طراحی محصول زرین پال و محصول اولیه رو به نظرم همون توی 14-15 روز عید ایجادش کردیم بدون اینکه تاییدیه بانک ها رو بخوایم بگیریم. هدف اونم این بود که 2 مشکل رو حل بکنیم. طبیعتا خب میدونی ایران فضای بروکراتیکه، همین امروز هم ما ناشی از اتفاقات متفاوت خیلی از بروکراسی ها رو مجبور شدیم به خودمون اضافه بکنیم. سعی کرده بودیم که اونجا توی اون محصول اولیه بروکراسی رو تا جای ممکن کم بکنیم. گرفتن درگاه پرداخت از بانک ها اون موقع خب شبکه شتاب، شاپرک، اینها در حقیقت شتاب وجود داشت، شاپرک وجود نداشت دیگه. خیلی سخت بود. PSP ها با مفهوم امروز خب وجود نداشتن، سرویس مستقیما توسط بانک ها عرضه می شد. گرفتن سرویس بانکی هم از یه بالاخره آدم بانکدار 40-50 ساله خیلی راحت نبود احتمالاً برای یه سری جوون. این بروکراسی رو حذف کردیم و طبیعتا ایمپلیمنتیشن کاست رو هم سعی کردیم که تا جای ممکن کاهشش بدیم. یعنی یه کاری بکنیم که طرف اگر خواست فروش اینترنتی رو اندازی بکنه، بتونه با گرفتن یه پلاگین کوچولو توی سایتش از فرداش بتونه محصولش رو اینترنتی بفروشه. این ایده اولیه بود که طبیعتاً زرین پال برای تیکه مرچنت که پذیرنده ها سعی کردیم
بذاریم و طبیعتا تیکه دومی هم که برای خریدارها به عنوان یه ریسک همیشه وجود داشت موضوع خرده کلاهبرداری بود. یعنی من میتونستم احتمالاً کلاهبرداری بکنم، کالا یا خدمت رو تحویل ندهم. خب اون موقع پلیس فتایی هم وجود نداشت دیگه، یعنی پلیس فتا بعد از 4-5 سال تازه بعد از شروع فعالیت ما شکل گرفت. به نحوی نیاز بود که یک کسی ضمانت رو ورداره و خیال خریدار رو راحت بکنه که اگه کالای خدمت تحویل داده نشد یه جایی فرمی رو پر بکن، متصلت میکردیم به فروشنده اگر جواب شفافی نمیداد پول رو برگشت میذاریم. 3 تا 4 روز این زمان در اختیار خریدار بود که بتونه کلیم بکنه و طبیعتاً ما به نحوی میتونستیم جلوگیری بکنیم از خرده کلاهبرداری، اعتماد رو یه ذره پررنگ‌تر بکنیم و اعتقاد داشتیم که با این اعتماده توی سالهای آتی میشه پول بهتری در آورد. ببین این سیستمی که داری ازش صحبت میکنی همون اصطلاح اسکرو دیگه، یعنی تو پولو از طرف میگیری، پرداخت رو انجام نمیدی، 3-4 روز پول پیش شماست و تا زمانی که فرد حالا گیرنده و خریدار کالا محصولش رو دریافت نکنه پولو آزاد نمیکنین به اصطلاح. یعنی شما یه دوره‌ای پولو نگه میدارین. این سرویسی بود که از همون اول ارائه میدادین یا اول مستقیم فقط وصل میکرد؟ یعنی همیشه شما حتی فکر کنم تکنولوژیکلی وایز هم فکر کنم بعد پول اول نگه می‌داشتی دستت، بعد منوال میرفتی میفرستادی به طرف مقابل. دقیقاً اون موقع خب به صورت مشخص مکانیزم های پایاب و ساتنا و اینها وجود نداشت دیگه. یعنی ما مجبور بودیم برای اینکه تسویه رو هم بتونیم با فروشنده ها یا پذیرنده ها به اصطلاح خودمون داشته باشیم، مجبور بودیم تک تک بانک ها جداگونه باشون مکانیزم تسویه و فایل گذاری و اینها رو داشته باشیم. این فراینده خودش زمانگیر بود. واقعیت اینه که بیش از این که این سرویس در حقیقت به نحوی بخواد اسکرو باشه و اینها، ما داشتیم بر اساس رفتار مشتری و طبیعتا فروشنده به نحوی واقعا کل تسویه ها 3 تا 4 روز تأخیر نمیداختیم. بر اساس اینکه چه ترکینگ رکوردی برامون ایجاد میکرد، چه جوری با مشتریاش تعامل میکرد، خیلی وقتا پولش رو پیش گرفته بود. ولی خب مثلا از فروشای آتیش، از بالاخره رزروی که پیش ما در گردش داشت، خیلی از ریسکا رو میشد کاهش داد. ما عموم توی ساده اینجوری بود که بله بعد از 3 تا 4 روز تسویه میشد، ولی خب خیلی از فروشنده ها زودتر در حقیقت تسویه هاشون انجام میشد و به واسطه فعالیت مداومی که پیش ما داشتن. این کار رو دستی انجام میدادین؟ بریم پولا رو واریز کنیم به حساب بقیه؟ آره، واقعیت این بود که مثلا روزهای اول که ما کل گردشی که متصور بودیم برای زرینپال اگر بتونه اتفاق بیفته، مثلا یه تارگتی گذاشته بودیم برسیم به 1 میلیون تومان گردش روزانه. هدفمون این بود که مثلا 1 میلیون تومان معادل 30 میلیون تومان گردش ماهیانه میشد، 2.5% کارمزد میگرفتیم، حدود 750,000 تومان. عددها یه ذره خنده‌داره دیگه. اون موقع پای حقوق حدود 230-40 تومن بود. گفتیم حقوق یه نفر آدم رو در بیاره و طبیعتا هزینه های سرور و هزینه های این چنینی رو بتونه بده. احتمالاً با 750,000 تومن یه کسب و کار کوچولویی بتونه شکل بگیره. تارگتمون این بود که بعد از 1 سال برسه به مداوم 30 میلیون تومان ماهیانه، یعنی 1 میلیون تومان گردش روزانه. فکر کنم بعد از 10-12 روز از شروع فعالیت ما پیک 1 میلیون تومان تراکنش رو زدیم. فکر کنم مثلا بعد از 3-4 ماه حد اکثر ثابت شد، یعنی کف نمودار ما شد 1 میلیون تومان. خیلی سریعتر از اون چیزی که فکر میکردیم. خب زرینپال رشد کرد و بعد یه بار دیگه اومدیم ریوایز کردیم که واقعا حالا تایم بیشتری باید روش بذاریم یا هنوز واقعا فرهنگ ای کامرس احتیاج به زمان داره. واقعیت اینه که بی‌تعارف ما تو خیلی از حوزه ها نمیتونیم فرهنگ جدیدی ایجاد بکنیم. یعنی اندازه و ظرفیتی که وجود داره در شرکت ها و توان مالیشون خب اجازه خیلی از کارا رو نمیده. تا قبل از به وجود اومدن زرینپال خرید آنلاین امکانش به هر حال بود دیگه. یعنی به هر حال بانک ها گیتوی میدادن، ولی یک باید خیلی دنگ و فنگ داشت و کاغذبازی، و 2
تجربه کاربری یا یو ایکس خیلی خوبی هم نداشت. چی شد که گفتیم ما میریم یه سرویس میانجی درست میکنیم؟ ببین حتی مشابه زرین پالم تو اون برهه‌های زمانی یادم 1-2 محصول وجود داشت توی بازار، ولی خب خیلی نتونسته بودن اون واقعا پذیرنده ها و ای کامرس های اولیه رو بیارنشون توی مسیر. ارلی ادپترهایی که بالاخره ما خیلی ساده تر تونستیم بهشون محصول زرین پال رو بفروشیم به واسطه یه محصول سابقی که داشتیم. یعنی ما یه محصول CRM فروش هاستینگ و دامنه داشتیم، 70-80 تا مشتری داشت. اینا میخواستن سرویسشون رو آنلاین بفروشن، ولی خب درگاه پرداخت وجود نداشت. باید طرف میومد به حساب بانکی پول میریخت، فیشر ثبت میکرد، یه نفر فیشر تایید میکرد، بعد کیف پول طرف شارژ میشد، بعد تازه میتونست فرایند خرید رو به صورت آنلاین طی بکنه. ما سعی کردیم با این درگاه پرداخت فقط این مسیر رو راحت ترش بکنیم. برای 4-5 تا سیستم دیگه مثل اون موقع در حقیقت OS کامرس و اینها بود، از سیستم های قدیمی بودن و وردپرس و اینها، برای اینا ماژول دادیم و فکر کنم 4-5 تا سرویس حالا به اصطلاح CMS اون موقع ها، کانتنت منیجمنت سیستم اون موقع ها، این فرآیند رو تسهیل کردیم. واقعیت رونده شکل گرفت، ولی خب مشابه ما وجود داشت. بانک ها اساساً سرویس درگاه پرداخت رو به من یه جوون 18-19 ساله و یه جوون 20 ساله نمیدادن. مدیر بانک همین الان هم توی ایران میخوای یه کاری رو باش شروع بکنی، حتی ساده ترین سرویس، میگه اول بیای افتتاح حسابی بکن، یه پولی اینجا گردش بخوره، بعد ببینم چی کار میشه کرد. ولی واقعیتش اینه که این چرخه یه جورایی مرغ و تخم مرغ دیگه. تا اگه نتونی فروش اتفاق بیفته، خب گردشی هم وجود نداره، خیلی راحت نمیشه این فرآیند رو ایجادش کرد، خصوصا تو فضای اون موقع کسب و کار خب راحت نبود. مدیر بانک علاقه داشت که این سرویس رو بده به دانشگاه آزاد، به فلان نهاد دولتی که میشناسه، اونور هم خب آمادگی و پذیرش یه همچین چیزی وجود نداشت. ما سعی کردیم که یه ذره واقعا خود فروشنده های اولیه که عموما کالاهای مجازی میفروختن، یعنی مثلا SMS گیتوی بودن، هاستینگ و دامنه بودن، و بعد در حقیقت کالاهای فیزیکی. اون موقع البته کالاهای فیزیکی کشان دلیوری خیلی زیاد توسط پست اتفاق می افتاد و بزرگ بودن، خیلی درد فروش آنلاین و درگاه پرداخت آنلاین نداشتن. در نهایت اونایی که توی این حوزه کالای مجازی میفروختن بیشترین درد رو احساس میکردن و سعی کردیم روی اینا بیشتر فوکس بکنیم. پس از اونجایی شروع شد که خودتون یه بیزنسی داشتین که یه کالای دیجیتال رو مثل دومین و هاستینگ میفروختین، خودتون تجربه کردین که چقدر دنگ و فنگ داره و گفتین اینو احتمالاً به یه طول اینترنال تبدیلش کردین و بعد گفتین که میتونه یه بیزنس خیلی خوبی باشه. کاملا درسته. ببین که از کلمه پلاگین از درد خودمون پول. آره متوجه. از درد خودمون پول درآوردیم. و ببین و به نظر من همینه، یعنی به نظر من به بهترین ایده ها فکر کردن ایده هایی که از دل کار در میاد بیرون. یعنی تو نمیتونی بشینی به ایده فکر بکنی بگی یه ایده، چون به اون ایده ها فکر کنی معمولا ایده های خیلی ایده های سطحی کانسومری به ذهنت میرسه، بریم یه سایت بزنیم این کارو بکنه و اینا، مگر اینکه خودت توی یه بیزنسی باشی و پروسه ها رو مشاهده کنی، ببینی کجای پروسه داخل دل بیزنس مشکل داره و بری برای اون راه حل پیدا بکنی. این همیشه به نظر من بهترین روش برای پیدا کردن ایده هاست. حتی الان که تو دنیای AI هستیم، خب بهترین کاری که الان در حوزه AI میتونه بکنه این ایجنت ها و اتوماسیون، خب خیلی به درد این نگاه میکنه که ببینید چه روال کاری داره اتفاق میفته. مثلا من اگه یه پست اینستاگرام مثلا میخوام بذارم، اول باید برم یه اسکرین شات از ویدیو بگیرم، بعد اکثر رو ببرم تو فتوشاپ کاتش کنم، بعد بیام ساب تایتل. خب این پروسه ها رو چون تجربه کردی، چون داری این کارو انجام میدی، چون میفهمیش، حالا بیام ببینم من چجوری میتونم درصدی از اینا اتوماسیون انجام بدم. ولی برای کسی که این کارو داره نمیکنه، به همچین ایده‌ای هم اصلا نمیتونه فکر بکنه. میدونی به یه ایده خیلی کلی نگاه میکنه. از کلمه پلاگین استفاده کردی، گفتی یعنی مثلا ما اون اوایل اومدیم در قالب یک پلاگین یا افزونه
اینو درست کردیم. پس من تفکرم بر اینه که مثلا توی اون بازه زمانی احتمالاً عام مردم، کسایی که وبسایت داشتن و چیزی داشتن میفروختن، مثلا داشتن وردپرس استفاده میکردن، از دراپل استفاده میکردن، از این وی بولتین بورد استفاده میکردن. اولی مشتریاتون کیا بودن و رو چه پلتفرمایی بودن؟ چی داشتن میفروختن؟ چجوری پیداشون کردین؟ رفتین پیچشون کردین؟ اگه تجربه رانندگی سایت یا اپلیکیشن آنلاین رو داشته باشید، میدونید که انتخاب هاستینگ یکی از تصمیم‌های کلیدی و زیرساختیه. سرعت، امنیت، آپ تایم واقعی و پشتیبانی فقط چند تا فاکتوری هستن که مستقیما روی تجربه کاربر و پایداری پروژهتون تاثیر میذارن. اینجاست که میخوام براتون از لیمو هاست بگم. لیمو هاست یه سرویس میزبانی ایرانیه که روی ارائه زیرساخت پایدار، سریع و قابل اعتماد تمرکز داره. چه به دنبال هاست وردپرس یا ووکامرس باشین، چه بخواید یه سرور مجازی برای اپلیکیشناتون بالا بیارین، لیمو هاست پلنایی داره که واقعا با نیاز توسعه دهنده‌ها و صاحبان کسب و کار تنظیم شده. وبسایت‌هایی که روی لیمو هاست میزبانی میشن همیشه در دسترسن و با سرعت خوبی بارگذاری میشن، حتی تو زمانایی که ترافیک بالاست. پشتیبانی هم یکی از نقاط قوتشه. تیم فنی 24 ساعته در دسترسه و با کمترین زمان پاسخ واقعا کمک می‌کنه مشکل رو حل کنید، نه اینکه فقط یه تیکت بسازن و برن. اگه دنبال یه هاستینگ مطمئن با ساختار فنی قوی و تیم پشتیبانی جدی هستی، پیشنهاد میکنم حتما یه نگاهی به لیمو هاست بندازی. نه ببین، میگم ما یه محصول CRM فروش هاستینگ و دامنه داشتیم، اسمش سما CRM بود. 80 تا 85 تا مشتری داشت. وقتی میریم به نصف اینا میفروشیم دیگه. اینا درگاه پرداخت نتونستن بگیرن. یعنی ما برای درگاه‌های پرداخت مرسوم که اون موقع بانک سامان بودن، بانک پارسیان بود از بزرگا، سیستم رو اینتگریت کرده بودیم، ولی اینا نمیتونستن بنده خدا مرچنت کد و اینها رو بگیرن از بانک و بتونن این رو استفاده بکنن. گفتیم ما میریم به همینا میفروشیم، احتمالاً خود اینها میشوند معرف ما برای استفاده کننده های آتی. خیلی اون موقع در حقیقت همین فارم ها به اصطلاح خیلی زیاد بودن دیگه، از وب هاستینگ تاک تا مجموعه متفاوتی که پرشین تولز و اینها از مجموعه قدیمی بودن که یک کلونی از فروشنده های آنلاین توشون داشتن فعالیت میکردن دیگه. روی اینا تمرکز کردیم، همین دروپال و ویبالتین و اینها رو در حقیقت براشون ماژول دادیم، حالا یه جای پلاگین یه جای ماژول با تعریف‌های متفاوتی که اون موقع CMS ها داشتن و این فرآیند راحتش کردیم دیگه. اصولاً برنامه‌نویسی درگاه پرداختم یه چیز لاکچری بود دیگه. نمیدونم خاطرته یا نه، تو اون برهای زمانی مثلا اینکه تاریخ شمسی بدیم برای یه سرویسی کلی کار مهم بود دیگه، چه برسه به اینکه درگاه پرداخت بخواد ایمپلیمنت بشه. یه جاهایی هم ما مثلا پلاگین های متفاوتی داشتیم، این رو کاستش رو صفر کردیم، یعنی یه جایی با ترکیب همین تقویم شمسی و اینها این دوتا ماژول رو با هم دیگه ترکیب کردیم، یه دونه سرویس کوچولویی دادیم و استفاده شد. شانس آوردیم دیگه. حالا بالاخره یه جایی هم دعای خیر پدر مادر تاثیر میذاره دیگه. ولی سوالی که پیش میاد اینه که وقتی بحث سر اینه که گرفتن درگاه بانکی کار فوق العاده پیچیده‌ایه و من یادمه دیگه، مثلا ما خودمونم تو ایران داشتیم کار میکردیم، اصلا گرفتن یه سری مجوزا این نماد بود و بعد ستاره 1 و ستاره 2 و ستاره 3 و اصلا انگار که هتل زدی. یعنی بعد این نماد بعد میگرفتی، باید و بعد این نماد گرفتن خودش وابسته به این بود که مثلا کد کارگاهی میگرفتی، گرفتن کد کارگاهی باید لوکیشن فیزیکی داشته باشی، شماره تلفن ثابت باید داشته باشی، یعنی یه پروژه بود دیگه. یعنی عملا تو می‌خواستی یه چیزی بسازی، یه پروژه خیلی سنگینی بود فقط برای اینکه بتونی یه درگاه بانکی داشته باشی و بتونی پول از آدما بگیری. در رابطه با اینکه خب اینم سخت بود، میتونی، یعنی من الان بعد از گذشت این همه مدت که با آدما پادکست گذاشتم و باشون صحبت کردم با بچه‌ها، ما خب همیشه مسئولین و کشور و اینا رو متهم میکنیم به این که کارا رو سخت میکنین، سواد کار ندارین، جلوی پیشرفت اقتصاد دیجیتال رو تو ایران گرفتین. این که خب درسته، یعنی من هیچ کدوم از این حرفا رو نمیگم اینا نیست تو صحبت با بچه‌ها، ولی از این زاویه به وجود اومد که عملاً وقتی پشت میز میرفتیم صحبت میکردیم و تو هم جزء کسایی بودی که خیلی کمک کردی که
مجوزها اتفاق بیفته، خیلی از اتفاقا رو رقم زدی که این پیشرفت تو اقتصاد دیجیتال بیفته. ولی یواش یواش هم مثلا متوجه شدیم که این دو طرفی که پشت میز داشتن با هم صحبت میکردن یه جورایی حرفای همدیگه رو خیلی هم نمیفهمیدن. یعنی کم کار کردیم برای اینکه همدیگه رو متوجه بکنیم، یعنی همیشه دعوا کردیم با هم دیگه. بابا تو نمیفهمی، تو گوسفندی، تو گاوی، اونم از اون که برو بابا بچه تو چی میگی. برای همین خب توی اون بازه زمانی ماشاءالله فراد و تقلب و از اینا زیاد بود. حالا بگو ورژن آنلاینش تو یه درگاه بانکی بدی، یادم یه زمان مد بوده، حتی تو سایت‌های خارجیش هم همه لوگوهای ویزا و مسترکارد و هر چی بود میذاشتیم اون زیر که یه حالت لجیت و قانونی هم به سایتت بده. خب اینی که تو خیلی راحت بتونی پول از دست مردم بگیری، طبیعیه توش خیلی اتفاقات عجیب غریب بخواد بیفته. شما چطوری تونستین یک قانع کنین که آقا ما میریم درگاه بانکی میشیم؟ یعنی آیا شما داشتید این روند این که باید این عماد بگیری و کد اشتراکی و کارگاهی و از این داستانا بگیری و داشتین حذفش میکردین، یا نه شما داشتین شبیه یک کمپانی مثل اطلس استرایپ میرفتید براشون همه این کارا رو میکردین، یا نه فقط صرفا یه درگاه بانکی میدادین ولی میگفتین چون زرین پال این خدماتو داره ما به پشتوانه این نماد خودمون و کد کارگاهی خودمون مسئولیت تمام اتفاقاتی که از طریق این درگاه میفته رو به عهده میگیریم؟ چطوری تونستی این روند این درگاه دادن رو به بقیه شرکت‌ها تسهیل بدی وقتی انقدر بند و بساط داشت؟ ببین من گفتم خب ما 89 زرین پال رو ایجاد کردیم. نماد خود شکل‌گیری اولیه که در حقیقت متصور بود که من میتونم تراست لوگو باشم و اینها 92-93 شکل گرفت. الزامش 93-94 بود، یعنی اولین الزام هایی که پن شد نماد به درگاه پرداخت اینترنتی سال 93-94 بود. البته که فاز نهایی که الزام ها اتفاق افتاد 98-99 و طبیعتا توی 1400 بود دیگه. یعنی 98 و 99 سر و شکل کلی به خودش گرفت و بعد توی 1400 دیگه شد یه الزامی که بدون اون دیگه گرفتن درگاه پرداخت اساساً امکان پذیر نبود. ولی من مثلا اینه توی فرایندی که داری میای بالاخره حرکت میکنی، منم اعتقاد دارم که واقعا ما نشستیم انگار در دو تا جای متفاوت حرف میزنیم. یه وقتایی چه میدونم یه آدم بالاخره یه ذره کمتر متوجه میاد به یک کسب و کار، به مایی که در حقیقت داریم حدوداً 200 نفر توی زرین پال داریم پرسونل داریم و داریم بهشون حقوق میدیم، به مسئله جزئی گیر میده. میگم آقا واقعا تو 6 ماه مداوم به خانومت به بچت اگه تونستی یه عددی که خودت مشخص میکنی پرداخت بکنی بدون دغدغه، بعد بیا در مورد فلان مسئله گیر بده. یعنی چون مأمور شهرداری میاد، خدا رو شکر ضمن این که تمام مجوزها رو تو ایران میگیری ولی بستن خیلی راحته. یعنی هر کسی امروز به راحتی با زدن یه دکمه میتونه کسب و کار رو دچار اختلال بکنه متاسفانه. و این یه واقعیتی که امیدوارم واقعا تبدیل به یک ترومای بزرگ نشود. ما داریم توی فضایی حرکت میکنیم که پر از ناامیدی است و ناامید کردن یک قشری که دارن تلاش میکنن، یک قشری که حداقل دولت دیده توی اتفاقات متفاوت مثل کرونا، مثل در حقیقت این موضوع اخیر جنگ، هر کدوم از پستی بلندی ها تونستن رول بازی بکنن و یک قسمتی از باری که دولت باید برمی داشته، حاکمیت باید برمی داشته رو به واسطه نوآوری تونستن از رو دوش حاکمیت و دولت بردارن. اندوخته های کوچیکی نیستن. برگردن سر موضوع اصلیه، اینکه ما چجوری تعامل کردیم تیکه تیکه شکل گرفت. یعنی ما اول از همه اومدیم گفتیم که قرارداد اولی که خواستیم با بانک ببندیم، خدا رحمت کنه آقای دکتر خاکی مدیر عامل تجارت الکترونیک پاسارگاد بود،
اون برهه زمانی به ما گفت 100 میلیون تومان سپرده نقدی باید بزنین سال 89. فقط من باب این که بخوام شبیه سازی بکنم یا آپارتمان حدوداً 100 متری توی یوسف آباد، ما چون خونه‌مون توی یوسف آباد بزرگ شدیم و توی محله تا الان هستیم، بچه‌هامون توی یوسف آباد به دنیا اومدن و بزرگ شدن. اون موقع حدود 100 میلیون تومان بود. یعنی حتی ما بهش گفتیم که سند ملکی از ما بپذیر، گفت من نمیتونم این ریسک رو بپذیرم. حساب کن، گفتم ما تارگتمون این بود که برسیم به 1 میلیون تومان گردش روزانه. 100 میلیون تومان عدد بزرگ بود. در نهایت با 1000 تا اتفاق و با کلی مسائل متفاوت ما 100 میلیون تومان رو جور کردیم. قرارداد اول امضا شد. این ریسک برداشته شد. فقط من همیشه به دکتر خاکی، یعنی همون برهه زمانی هم که داشتیم حرف میزدیم، بنده خدا رحمت خدا هم رفتن فکر کنم 7-10 سال قبل، گفتم آقا بعدا نبینی این ریسک کم شد بقیه رو بیای بکنی 10 میلیون تومان، بعدیه رو بکنی 5 میلیون تومان، بعدیه هم بگی هیچی نمیخوام اصلا، چون ریسکی نداشت. این کاستی بوده که من پرداخت کردم و خواهشم اینه که پایبند باشیم به این ماجرا. این 100 میلیون تومانه فقط مماب این که بخوام شبیه سازی کنم تا سال 97-98 همین 100 میلیون تومانه وجود داشت برای خیلی از قراردادهای مشابه ما که با تجارت الکترونیک پاسارگاد بود. فکر کنم ما یه بازه‌ای حدوداً 4-5 سال با تجارت الکترونیک پاسارگاد کار نکردیم. بعدن که خواستیم کار بکنیم میگفتن 100 میلیون تومان ضمانتنامه نقدی باید بدین. گفتم آقا من خودم توی اون فرایند 100 میلیونه بودم، 100 میلیون تومان سال 89 الان بخوای به روز رسانی بکنی حداقل 1-2 میلیارد باید باشه. این ماجرا این بود و طبیعتا برای این مسئله ما یه همچین عددی رو اون زمان پرداخت کردیم. سالیان بعد زمانی که نماد شکل گرفت، ما نماد رو گرفتیم و بعد گفتیم آقا با نماد ما شکایت ها بیاد سمت ما شکایت ها رو میتونیم هندل بکنیم. مکانیزم ساده‌ای بود دیگه. واقعیت اینه که کلاهبرداری داشت سمت ما هم اتفاق میافتاد، ولی ما با فرایند تونستیم جلوی خیلی از اتفاقات رو بگیریم. یه جاهایی هم واقعا خب برخوردهای سختی اتفاق افتاد. سال 94-95 یعنی اوایل 95 ما فیلتر شدیم توسط دادستانی کل کشور. سال 94 حدوداً فکر کنم آخر سال 10-12 تا سرویس مشابه ما به وجود اومده بودن، همه اونا فیلتر شدن. ما 95 که فیلتر شدیم از معدود شرکت هایی بودیم که تونستیم از فیلتر خارج بشیم. 96 دوباره فیلتر شدیم، هر کدوم هم به دلیل تخلف یک دونه پذیرنده. مثلا سایت فیلم و سریال، حالا اون موقع ناین موویز داشت از خدمات ما استفاده میکرد، معروف بود توی اون زمان ها. اصرار بر این بود که دادستان کل کشور میگفتش که کاری که شما دارید میکنید از فروش مواد مخدر بدتره، شما بنیان خانواده ها رو دارید تارگت قرار میدید. آقا ما چی کاره این ماجراییم؟ استدلال کردیم، کمک کردیم، یه جاهایی در حقیقت تونستیم با تعامل با خود پذیرنده هامون نگرانی هایی که وجود داشت رو به نحوی مرتفع بکنیم و این فراینده ادامه پیدا کرد. یه جاهایی هم رسیدیم دیگه، زمانی که الزام شد سال 1400 و اینها، رسیدیم به این نقطه که خب الزامه دیگه، بهترین راه هم اینه که من بتونم این فرایند بروکراتیک رو ساده بکنم و اگر بتونم ساده بکنم خب طبیعتا برای کسب و کاری ولیوی جدیدی گذاشتم روی میز، میتونم این ولیو رو پولش رو بگیرم. ما نماد رو امروز برای کسب و کاری که بخواد سرویس بدهد تو فضای آنلاین خودمون دریافت میکنیم، پرونده مالیاتی رو خودمون ایجاد میکنیم، بقیه ملزوماتی که احتمالاً برای شروع یک کسب و کار نیازه شکل میدیم. طبیعتا مدل رو هم رول مدلی که ما امروز از روش خیلی زیاد اسکی میریم، از روش کپی میکنیم، استرایپ دیگه. واقعا با سرویس اطلسش خیلی از بارها رو برداشته. امیدوارم واقعا ما بتونیم یه نقطه‌ای بیستیم که بیش از اینها توی حوزه تسهیل کسب و کار کمک بکنیم به راه اندازی و شکل گرفتن کسب و کارهای آنلاین. ببین مثلا وقتی از کلاهبرداری صحبت میکنیم چه اتفاقی مثلا مگه داشت میافتاد؟ چرا یارو میگه شما دارین بنیان خانواده رو میریزید به هم؟ چی اونا میدیدن ما نمیدیدیم؟ یا چه کاری داشت انجام میشد که
ما خیلی بچهای خوبی بودیم که عقلمون اونجا نمیرسید. ببین بالاخره فروش فیلم و سریال ممکنه کلی اتفاق بیفته دیگه توی فیلم و سریال. اینی که تو اجازه داری هر چی بفروشی بدون اینکه بخواد مغازت مثلا وسط یه پاساژی باشه که خیلی تابلوه و خیلی سوسکی، میتونی اون پشت هر چی بخوای بفروشی، میتونی آهنگ بفروشی، میتونی سی دی، نوار، کاست، پاسور، همه اینا رو میتونی بفروشی. یعنی از این زاویه داره اتفاق میفته. خب ببینم مجوز کسب و کار قانونا احتیاج داره برای دریافت پول؟ ببین اون برهه زمانی خب یه خلایی وجود داشت دیگه. ما مجوزی برای این حوزه نداشتیم. یه مجوز توی PSP داشت شکل میگرفت سال 92 با شکلگیری شاپرک و اینها که ما هم اپلای کرده بودیم، تاییدیه اولیه رو گرفته بودیم، توی فرایند صدور موافقت اصولی بودیم. ولی این کاغذ داشتیم دیگه، کاغذ نصف نیمه فرایند طی شده دیگه. بعداً هم بانک مرکزی اون زمان خب رئیس کل بانک مرکزی آقای بهمنی بود دیگه، دولت آقای احمدی نژاد. چه روزایی و از جوونیمون به راحتی گذشت. یه روزی من داشتم به یکی از دوستان میگفتم، من ورودی سال 84 دانشگاه، گفتم 5 سال قبل من دانشگاه بودم، همین مثلا حدوداً 6-7 ماه قبل. گفت خوابی روزا برات نمیگذره. حساب کردیم 20 سال به راحتی گذشته و واقعا به یه چشمک زدن، به یه چشم هم زدن گذشته دیگه. فرصتای زیادی طبیعتاً به نظرم اتفاق افتاد. برگردن سر اصل موضوع، مسئله‌ای که وجود داشت این بود که گرفتن مجوز برای اون فعالیتی که ما داشتیم میکردیم اساساً وجود نداشت. ما سعی کردیم که از این خلأ استفاده بکنیم، سرویسی رو عرضه بکنیم و بعد هر جایی که می اومدن به همون میگفتن مجوز چرا ندارین، میگفتیم فلان مجوز رو داریم، اگر شما کمکمون بکنید میریم مثلا مجوزه رو تکمیلش میکنیم، دعاتونم میکنیم. تازه این مدلی بود که در نهایت شکل گرفت و بعدتر توی سال 95 حالا اومدیم. نقطه های اولی بود که چیزی به عنوان پرداختیاری شکل گرفت. توی سال 97-98 دیگه سرشکل گرفت. یعنی ما نشستیم با کمک بانک مرکزی یه چارچوبی رو برای فعالیت شرکت‌های مشابه خودمون تدوین کردیم دیگه. یادم نمیره ما اون سال 95 خب اوج گشایش برجام بود. فکر کنم خودت هم 95-96 ایران بودی دیگه. آره. اوج گشایش برجام بود. ما خب از یه تیمی آقای افشارینا جذب سرمایه کرده بودیم. اینها خب کدوم افشار بود که افشار که نبود. افشین. نه بابا جدی؟ افشین آره. حالا یه قصه هایی داره بعدا انشالله آفتر رکورد میگیم دیگه. ولی عموما تمرکزمون روی این بود که بتونیم از مشاوره های خارجی استفاده کنیم. بنده خدا هم واقعا تمام تلاششون رو کرده بودن. ما یه مدیر عامل قبلی منطقه‌ای پیپل رو می آوردیمش داخل ایران، از کمکاش استفاده میکردیم. همیشه به بچه‌ها میگفتم که این الیاس رو من باید ببرمش بانک مرکزی، شیطونم تو جزئیات، مهم نیست الیاس چی میگه، مهم اینه من با اونا مترجم یه جاهایشو حاشیه برم دیگه، کارو در میارم. ولی بنده خدا همیشه فراری بود، میگفتش که تمرکز کن روی محصول، باید برای حوزه رگولیشن 10 تا کار بکنی، از این 10 تا 4 تاش که قانونیه، 4 تاشو احتمالاً گریه و باید چونه بزنی روش، 2 تاش هم که میدونی خلاف سنگینه، اساساً از همون اول باید بگی من اشتباه کردم و خیلی چاره‌ای ندارم. من بهش میگفتم که خیلی ایران فضاش فرق میکنه. اینجا پیچ رادیو رو که باز میکنی در ساعت 2-3 بار بهت میگه اینجا ایران است. یادآوری میکنه که اینجا پاریس و تهران و اینا نیست، اینجا خود ایرانه دیگه. اول ما عادت داریم که سره رو میبریم، بعد میگیم ای بابا حالا یه اشتباهی هم اتفاق افتاد. خیلی وقتا هم اشتباه رو جرأت این که بگیم آقا اشتباه اتفاق افتاده نداریم. میگفتم واقعا روند بانک مرکزی ما این نیست که بپذیره ما هر کاری دوست داریم بکنیم
و بعد اون هم بپذیره در عمل. ولی این تجربه کمک کرد، واقعا ما خیلی از کارها رو انجام دادیم، بعداً حجم بازار گرفتیم، یه جاهای دیگه غیر قابل انکار شدیم، رگولاتور اومد و چارچوبی نوشتیم که بعدتر در حقیقت خیلی از شرکت ها هم تونستن تو چارچوب فعالیت کنن. پس من برای اینکه جواب سوالمو گرفته باشم دوباره تکرار میکنم. پس شما به عنوان کسی که فراهم کننده و پرووایدر گیتوی و درگاه پرداخت هستین، میایین میگین که آقا هر چی اتفاقی برای این شرکت جدید افتاد با من، یعنی من دارم تضمین، یعنی شما میتونید یه خیر منو بگیرین اگه برای این کسی اتفاقی افتاد، و اونایی که سایت های جدید میزنن دیگه نیاز به گرفتن درگاه پرداخت ندارن. زرین پل با خودش و این نماد خودش به نمایندگی برای اونا میگیره، ولی اونا دیگه نیاز ندارن که برن این همه سرویس ها یا دنگ و فنگایی که داره رو بگیرن، سریع همین فردا میتونن لانچ کنن. درسته؟ آره. تا 98 فرایند اینجوری بود. بعد از 98 دیگه گفتیم خودمون این فرایند رو طی می‌کنیم. یعنی 99 دیگه فرایند به این صورت شد که ما برای کسب و کار اینماد میگرفتیم، پرونده مالیاتی تشکیل میدادیم و میگفتیم که دیگه درگاه اختصاصی خودت رو به اصطلاح استفاده کن دیگه. ولی کماکان ما توی خیلی از فرایندها من جمله همین ریسک کسب و کار و ریسک تراکنش و ریسک این که کالا به من تحویل داده نشه، توی زرین پال داریم بار ورمیداریم و مسئولیت پذیرفتیم بر این که متصوریم اگر این حوزه اعتماد بیشتری به شکل بگیره در نهایت منتفعش ما خواهیم بود. پس اینم آره به قول خود نمونه، یعنی شما یه جورایی بدون اینکه حالا هدف اصلیتون باشه ولی یه چیزی شبیه استرایپ اطلس شدین. برای کسایی که نمیدونن استرایپ اطلس چیه، اول از همه استرایپ اونم یه چیزی مشابه تا حدودی زرین پاله، ولی بیشتر فوکسش برای برنامه‌نویسا و دیولپره که سعی کرده مسئله پیمنت و هر نوع تراکنش‌های مالی رو با کد به دیولپرها ارائه کنه و کلا سرویس و خدمات دورش درست کرده. یه سرویسی رو حالا نمیخوام بگم اخیراً ولی خب جزء سرویس‌های اولیش نبوده، استرایپ اطلس، که اونم به خاطر اینکه یه جورایی همه چی با درگاه شروع میشه، یعنی تو بخوای برای بیزنس رو شروع کنی اولین چیزی که باید داشته باشی باید بتونی پول بگیری، از این نقطه شروع کرد. ولی اومد یه سرویسی ارائه داد که آقا گفت ثبت شرکت تو اصلا با ما بکن. یعنی استرایپ اطلس اومد یه سرویسی درست کرد، گفت آقا من به درگاه بانکی میدم، مجوزهای خرید و فروش تو آمریکا رو بهت میدم، مزایای یه شرکت ثبت شده تو آمریکا رو بهت میدم، میتونی سی کورپ ثبت کنی، میتونی ال ال سی ثبت کنی، دریافت شناسه مالی بهت میدم، تمام اون اسناد قانونی و مشاوره حقوق اولیه رو بهت میدم. کلی هم اومد دورش دیگه AWS و اینا هم حتی به عنوان پرک و سرویس و تخفیف و اینا بهت میدم و تبدیل کرد خودش رو به یه نقطه ورودی برای یه آنترپرنوری که میخواد یا یک کارآفرینی که میخواد یه چیز درست کنه. اینجوری که آقا تو اگه یه ایده داری بیا من همه کاراشو میکنم، تو از طرف من انجام بده. من فکر میکنم تو تمرکز کن روی ایده‌ت. آره و با توجه گفتگوهای خودت هم الان زرین پالی همچین کاری میکنه. یعنی من سهیل علوی ببین به هر حال منم بیشتر نزدیک 70% شنونده ها و آدینس بچهای طبقه 16 توی ایرانه. خب و برای منم عین بقیه کسایی که تو دنیا کار مشابهی میکنن و عین بقیه آدمایی که تو هر کاری تو دنیا میکنن تو ایران نمیتونی بکنی. منم خیلی کارهایی که همه میکنن تو دنیای پادکستینگ و اگه داشتن یه رسانه این چینی مثل گرفتن اسپانسرشیپ های دیجیتال و آنلاین که سریع میتونی ریکوست بدی، داشتن مرچ و دادن لباس و نمیدونم ممبرشیپ گرفتن و اینا، خب خیلی از ایناش نسبتا سخت‌تره دیگه اگه تو مارکت ایران باشی دیگه. ولی من الان نیاز دارم که مثلا هم رابطه مالی داشته باشم، هم مثلا میخوام اصلا تیشرت طبقه 16 هستم بدم، نمیدونم مرچ بدم، نمیدونم ممبرشیپ بدم. خب این نیازمند، حالا نمیدونم نیازمند ثبت شرکت هست ولی نیازمند داشتن درگاه پرداخت و اینا هست. آیا من این کارو میتونم با زرین پال بکنم یا من یه سری سرویس هایی الان دارم
که برای مارکت ایران نساختن، ولی خب آدم دیگه، از ایران هم میتونن استفاده کنن. کاملا درست. و حالا نمیدونم، حالا بحث سانکشن و این تحریما رو باید یه جوری دیگه با هم جدا باید با هم بحث بکنیم. ولی من الان قبلا من یادمه مثلا ما توی ریحون وقتی تو وارد اون قسمت پیمنت غذا میشدی، من 4-5 تا درگاه ما میذاشتیم، یعنی گفتیم آقا درگاه بانک ملت، درگاه بانک پاسارگاد، درگاه این، تو بعد خود انتخاب میکردی یکیشو انتخاب بکنی. حالا همش هم کار میکرد، ولی فکر کنم در وهله اول بانک مشابه خودت رو انتخاب میکردی، احتمالاً به خاطر مثلا هم سرعت بالاتر تراکنش و هم احتمالاً به خاطر کارمزدش. معمولا یکی در میون یکیش کار نمیکرد یکیش کار میکرد، یعنی واسه همین اصلا چند تا درگاه گذاشته بودی که اگه این کار نکرد برو روی این کار نکرد برو روی این، که خب اکسپریانس خیلی بدی هم داشت دیگه. یعنی مثلا من یادمه برای اپ‌های موبایلت تو بعد از تجربه نیتیو اپ میکشیدیش بیرون، براوزر رو باز میکردی، بعد میرفتی تو محیط وب جایی که اطلاعات سیو نشده، نمیدونم، دوباره بعد همه اینا رو وارد میکردی، نمیتونستی اطلاعات اکانت رو پس کنی به اون گیتوی، همونجا این اتفاق بیفته. اپل دهنمون رو سرویس کرد که تو نمیتونی گیتوی تو از اپ بکشیش بیرون ببریش جای دیگه. حالا الان که این اپیک گیمز و اینا هم یه جنگ جدیدتری راه انداختن راجعش و این اتفاق داره رقم میخوره، اپل مجبوره که یواش یواش این اجازه رو بده که بقیه درگاه‌های پرداخت هم بیان تو بازی و فقط نباید از طرف اپل پی بیای. یادم سوسکی اون ورژنی که سابمیت می‌کردی تو اپل استور رو بدون پیمنت سابمیت می‌کردی، تایید که می‌گرفتی اون ورژن رو میدادی بیرون که با پیمنت توش بود، یعنی یوزر نیم پسوردی رو میدادیم به اپل بره لاگین کنه تست کنه که توش درگاه نداشت، اونی که تایید میکرد ولی درگاه داشت. فکر که خودشون هم من مطمئنم میدونن، یعنی من اصلا یادم خودشون به ما این سیگنال رو دادن که سوسکی این کارو بکنین که ما فقط بتونیم تایید کنیم اپتون رو. من فکر میکنم زرینپال توی بازه زمانی اصلا تبدیل شد به اگریگیتور، یعنی گردآورنده تمام این پیمنت گیتوی ها. تو از زرینپل این اقدامو میکردی و زرینپل اتوماتیک خودش انتخاب میکرد، یه راوتینگ توری سیستم داشتین که شما میتونید انتخاب بکنید. این کی به وجود اومد و چطوری کار میکرد تکنیکالی به نظرم 95-96 این به وجود اومد. بهش میگفتیم سرویس زرین گیت. این امکان رو میداد که مسیردهی هوشمند، حالا بهش میگفتیم توی قالب فروش، گفتیم ما همه درگاه‌های متنوع رو ما میگیریم، شما اولویت بده، بگو دوست دارم که ابتدا احتمالاً مشتریام اگر درگاه به پرداخت در دسترس با اون انجام بدن، سامان در دسترس با اون انجام بدن، ترتیب تو بچین، ما بر اساس این که داریم میبینیم چه اتفاقی داره به لحاظ کلی میفته. هم یه سرویس های ساده هلث چکی داشتیم، همین که واقعا درصد تراکنش موفق و اینکه چقدر طول میکشه تو اون صفحه درگاه پرداخته بتونه اتفاق بیفته، همه چیز رو داشتیم مانیتور میکردیم. تازه شروع مثلا این مکانیزم ذخیره شماره کارت بود توی ایران. حالا نمیدونم شما خودت آخرین باری که پرداخت آنلاین با شماره ایران انجام دادی که بوده؟ ولی خب اون برهه زمانی مثلا اینا سرویس هایی بود که کسی اصلا فکر نکرده بود در موردش. گفتم یه بار که من پرداخت کردم، دفعه بعدی که میخوام پرداخت کنم حداقل کارتم انتخاب بکنم، تاریخ انقضا وارد نکنم. 2 تا پارامتر میمونه دیگه، یه سی وی وی توی رمز دوم که رمز دوم هم اون موقع در حقیقت ثابت بود دیگه، OTP اینا نشده رو فقط OTP نشده بود. اینا رو فقط وارد میکنم و خلاص پرداخت میتونه راحت تر اتفاق بیفته. اعتقاد داشتیم که بالاخره این درد پرداخت پین آف پیمنتی که به عنوان یه پارامتری وجود داره، لحظه آخر میگی که بخرم نخرم، واقعا نیازش دارم یا نه، هر چقدر راحت تر اتفاق بیفته خب بهتر میتونه فرایند خرید رو برای مشتری راحت بکنه. البته سعید رحمانی هم اون برهه زمانی خب اصرار داشت که اگه وان کلیک پیمنت بتونه اتفاق بیفته قطعا یکی از تغییر دهنده های بازاره. وان کلیک پیمنت هیچ موقع نتونست توی ایران سر و شکل بگیره، حداقل پررنگ بشود و اینها، ولی فرایندهایی که منتهی شد به این که ما مثلا مدت زمان پرداخت رو بتونیم از حدوداً 2 دقیقه برسونیمش به 30 ثانیه اوریج، تو اون برهه زمانی خیلی پررنگ. آخه خیلی هم مهمه مصطفی این وان کلیک پیمنت. یعنی شاید ما
صرفا خیلی ساده به این بازی نگاه بکنیم که وای حالا به قول تو 2 فیلد بیشتر باید پر بکنی، یعنی مثلا یه یوزرنیمی باید بزنی، یه شماره کارتی باید بدی، یه رمز دومی باید بزنی. ولی وقتی داستانهای شرکت‌های تکنولوژی بزرگ رو نگاه می‌کنی، مثلا آیتونز، خب آیتونز فکر کنم اپل اولین کسی بود که کانسپت وان کلیک پیمنت رو آورد و بعد آمازون هم پشتش رفتن توی این بازی و قضیه از اون جایی بود که آیتونز اومده بود میخواست صنعت موسیقی رو متحول بکنه. کاری که کرده بود تا اون بازه زمانی تو فقط قابلیت اینو داشتی که بری مغازه و یه آلبوم موسیقی رو به شکل آلبوم با مثلا 7-8-9 تا ترک توش بخری. اپل اومد گفتش که من میام آهنگا رو، یعنی اومد گفتش که آقا مزیت فروش آنلاین چیه؟ اینه که تو میتونی کم هزینه تر، راحت تر و سریعتر خرید بکنی. و گفتش که آقا به جای که آلبوم بخری من اجازه میدم سینگل ترک ها رو 99 سنت بخری. یعنی به جای که بری یه آلبوم رو بخری 99 سنت رو میتونی آهنگ بخری، یعنی اون ترک هایی که دوست داری رو فقط بری بخری. یادمه که بحثش هم این بود که آدما دلیلی که میرن پایرت میکنن و به شکل غیر قانونی آهنگا رو دانلود میکنن، فیلم‌ها رو دانلود میکنن، نه به خاطر اینکه پولشو نمیخوام بدن، به خاطر اینکه به مراتب دانلود کردن غیر قانونی راحت تر از دانلود کردن قانونیشه. یعنی من الان سایت پایرت رو باز میکنم، یک کلیک میکنم، دانلودم شروع میشه، اینجا 2 ساعت بعد من برم شماره کارتمو بزنم اینو بدم. یعنی بحث این بود که آدما رو اگه کارش رو راحت تر بکنی خرید قانونی رو ترجیح میدن. این نیست که میخواد پول نده، 99 سنت تو یارو نیست، به خاطر 99 سنت نیست میخواد این همه بره، به خاطر اینکه تجربه کاربریته که باعث میشه. و منم داشتم، یعنی من واقعا خودم هم تا به امروز پایرت میکنم اگر احساس کنم روشی که برای روش قانونیش میخوام برم سخت‌تره. میدونی یعنی بعضی موقع من این فیلمای مثلا ما تو خارج از کشور که میخوایم مثلا بچه‌ها میگن فیلم ایرانی رو دیدی، خب معلومه که مثلا $10-9 از خودم هم هست بخوام ساپورت بکنم ایران و پولش هم بدم بابت کسایی که هستن، ولی تو تلگرام وا میکنی میزنی دانلود اینقدر راحت‌تره. میدونی تو حالا بری اکانت بگیری، ساین اپ بکنی، درگاه بانکی تو بدی، ایمیل کانفرمیشنت بیاد، اینا رو بدی. یعنی این مانسته است که نمیذاره این اتفاق بیفته. حالا درسته که سرویس‌های من که قبول نمی‌کنم صرفاً سختی ماجرا باشه، یه وقتایی مزه داره دیگه. بچه بودیم از توت درخت همسایه می‌خوردیم. آره. نه قبول دارم، ولی اینو دیگه ولی بعدن که دیگه تو سرویس سابسکریپشن و اینا داری میفهمم. خب مسلماً ببین، ولی خب ببین دوباره نکته جالبی داری، درست میگی. ببین الان ولی حالا مثلا اپل پی که اومد و نمیدونم، چون الان من چند تا مثال دیگه هم برات راجع به این داستان دارم که بزنم، ولی میخوام بگم که این واقعا نکته مهمیه، این راحتی پرداخت. چون فکر کنم تو هم یکم گفته یو ایکسی داشتی، میدونی، یعنی تو هم خیلی برات تجربه کاربری مهم بوده تو زرین پال و اینا. منتهای مراتب اتفاقی که داره میفته اینطوریه که حالا الان پرداخت برای من راحت شده، چون دیگه الان مثلا من رو اولا که رو تلویزیون داری میبینی، یعنی من الان بخوام برم روی تلگرام یه فایل MP4 یا MKV دانلود کنم، در وهله اول باید برم مثلا یه VLC سروری، یه ایرپلی مودی، یه چیزی درست کنم که اینو بندازم رو اون. بعد اگه بندازم رو اون، بعضی موقع مثلا اگه ساوندش چند تا چنل داشته باشه همه چنل‌ها ساپورت نمیشه رو ایرپلی، میدونی، که بخواد بره صدای خیلی خوب بگیری، یا کیفیت بالات، یا مثلا یه سری خدمات ایمرسیوی که مثلا توی اون تصویر داره. الان مثلا روی یوتیوب یه فیلم به من سجست میگه رو تیوی، من راحت‌تر کلیک میزنم رنت، فیلمو شروع میشه به دیدن. فرض کن یه دیتی داری، یکی اومده زایه است، بری پشت کامپیوتر بگی وایسا من برم اینو وایرت دانلود بکنم. اونجا میخوای مثلا بگی آقا من $20 هم دادم اینو خرید کردم. الان به مرحله رسیده شده که پی کردن راحته، میدونی، چون تمام اطلاعات اون تو وجود داره، همه چی هم با گوگل اکانت تو اپل پی داره میره. ولی ما چون همیشه یه سرویس سومی داریم، یعنی تو گوگل رو داری، گوگل هم تمام اطلاعات کارتی تو داره، ولی باز بعد یه سرویس سومی مثل فیلیمو بیاد مثلا بگه حالا دوباره به منم پول بده، دوباره این کارام بکنه. این یکم پیچیده‌اش کرده دیگه. کاملا درسته. بالاخره شرایط تحریم و نبود اتصالای این چنینی هم فرصت‌های ایجاد کرده برای کسب و کارهای مثل ما، همین که واقعا
تجربه ما رو از خرید سرویس ها متفاوت کرده. طبیعتا متصورم که اگر واقعا ما تجربه مشابه دنیا رو داشتیم، شاید خب امروز زرین پالی وجود نداشت. از یه طرف دیگه هم همیشه به این فکر میکنم که خب ما به عنوان یه تسهیلگر احتمالاً بازم میتونستیم یه رولای بازی بکنیم و از قضا جذابیت یه سری حوزه ها رو هم ببریم بالا. این که در نهایت توی تجربه کاربری چجوری ما بتونیم تسهیل بکنیم که کاربر خوشحال‌تر باشه، کار راحت‌تر بتونه پرداخت کنه، به نظرم وظیفه اصلیه که موجودیت‌هایی مثل ما باید سعی کنن براش تلاش بکنن دیگه. ببینم پس با این حساب از نظر تکنیکالیتی شما چطوری، یعنی تو اطلاعات کاربر و اینا رو ذخیره می‌کنی تو زرین پال، بعد این اطلاعات رو بعد دونه دونه پاس بدی به هر کدوم از این گیت‌وی‌ها؟ یعنی تو باید اطلاعات رو توی سیستم خودت ذخیره داشته باشی. پس تو یعنی اطلاعات پیمنت آدما رو با رمز دوم و اینا همه رو ذخیره کردین تو خودتون؟ نه ببین، اساساً در حقیقت با مدل همکاریمون با PSP ها یه سری از این دیتا ها رو توی زون PSP نگه می‌داریم. یعنی ما خیلی از سرویس های درگاه پرداخت رو برای این که بتونیم مثل شماره کارت، مثل تاریخ انقضا، اینها رو در سیف زون PSP نگه داشتیم. یه جاهایی برای این که واقعا بتونیم سرویس درگاه پرداخت رو تسهیل بکنیم، خودمون زیرساختمون رو رفتیم مستقر کردیم توی PSP و از اون پلتفرمه داریم سرویس میدیم، چون اعتقاد داشتیم که یه سری جزئیات UXی وجود داره که اگه دکمه پرداخت توی موبایل رنگش متفاوت باشه یا در جای غلطی قرار گرفته باشه، همینا تأثیر میذاره در نهایت توی پروسه پرداخت. برای یه همچین مسئله‌ای ما دیتا رو خیلی نگه نمیداریم سمت خودمون، سعی میکنیم که مسئولیت رو بسپاریم سمت PSP ها و اونجا تمام اطلاعات رو ذخیره بکنیم. در نهایت هم با یه مدل های ساده بین PSP ها سعی میکنیم که اطلاعات رو سینک بکنیم دیگه. خب ببینم الان برای من توضیح میدی که تجربه یه اند یوزر و یه کاربر معمولی از زرین پال چطوره؟ پس شما همچنان باید اینو وارد گیتوی اون پرووایدر بکنین، یعنی باز این تجربه دقیقا. یعنی از UX شما میره توی UX دیگه. ما خیلی سعی کردیم که این صفحه وسطی که وجود داره در حقیقت از ما میخواد خارج بشه رو ترانسپرنتش بکنیم، در حد یه ریدایرکت ساده بتونه همه چیز اتفاق بیفته. ولی خب میدونی اساساً ما مسائل متفاوتی هم داریم. احتمالاً توی لایه شبکه، توی خودت ارتباط با خانواده تو اینها احساس کردی توی این 10-12 روزه. خب 10-12 روز جنگ مسائل متفاوتی وجود داشت. خود استیبیلیتی شبکه تأثیر میذاره توی پرداخت. یعنی من با اینترنت همراه اول روی درگاهی نمیتونستم پرداخت داشته باشم. مسائل این چنینی همه توی اون لایه ترانسپرنت، حالا ما بهش میگیم مسیردهی هوشمند یا زرین گیت، حل میشه. ما در حدوداً 120 میلی ثانیه تصمیم میگیریم که کدوم یکی از درگاه‌های پرداخت وضعیت بهتری داره و یوزر رو پاس داریم. یعنی اساساً فرآیند تصمیم گیری ما چجوری این کارو می‌کنی؟ اینو از پیمنت های گذشتهش نگاه می‌کنی یا هی پینگ می‌کنی سرویس‌ها رو؟ ببین گفتم بهت یه دونه هلث چک داریم که مکانیزم ساده‌مونه که مطمئن باشیم درگاه پرداخت نیفتاده، ولی پارامترهای ساده‌ای داریم. متوسط مدت زمانی که طول کشیده نفرات قبلی توی درگاه پرداخت با تراکنش موفق بیان، چند درصد موفقیت آمیز بودن. پس هیستوریکال داره. اونهایی که در حقیقت خطا گرفتن دلیلشون چی بوده؟ نیومدن رمز پویا بوده، لود نشدن صفحه درگاه پرداخت بوده، یا کسر موجودی بوده است. مسائل متفاوت در نهایت توی این الگوریتم تاثیر داره. خیلی هم چیز پیچیده نیست، یعنی یه لاتری الگوریتمه و در نهایت وزن میده به هر کدوم از PSP ها و اگه اولویتی خود کسب و کار گذاشته باشه سعی میکنیم که اول لیست رو انتخاب بکنیم، در نهایت تراکنش موفق رو بهبود میدیم. بعد اون گیتوی های بانک هم همه مال زرین پاله؟ همه نه، ولی امروزی که خدمتت هستم توی 3 تا PSP 3 تا از بانک ها زیرساخت ما
مستقر شده. یه دونش کاملا زیر باره، 2 تای دیگه در کنار حالا اون زیر ساختی که اونها توسعه دادن ما داریم ارائه سرویس میکنیم. این عملا تو رو تبدیل به بانک نخواهد کرد در آینده اینا چندان دور؟ ببین این از اون گناههای کبیره است دیگه. ما همینجوری بانک مرکزی اگه اصلا تو میگی من چرا بانکو درگیر کنم دیگه؟ من این پیمنت ها رو پول تو حسابم از پیمنت ها رو فسیلیت میکنم، خودم پیگیر کاراشم دیگه. چقدر مگه حالا پول به اندازه ترانزکشنات میتونی بانک باشی؟ ببین مسئله اینه که توی فضای بانکی یه سری چیزهای دیگه احتیاج داری که از قضا خب ما برای اینکه این اکوسیستم رو بتونیم بهتر بسازیم شروع کردیم به ساختن یه مجموعه بالادستی که حالا تحت عنوان هلدینگ زرین داره فعالیت میکنه، یه سری زیر برند داره، یه سری ولیو های دیگه رو داره اضافه میکنه که مثلا مجموعه متفاوت از تو حوزه کریپتو ما سعی میکنیم که برای یک نفر به عنوان خریدار و فروشنده به عنوان در حقیقت بهره گیرنده ولیو درست بکنیم تا اینکه کار بانک خب میدونید توی ایران یکی از کارهای ساده‌ای که بانک میگیره اینه که پول شما رو میگیره با سود بیشتری بهتون پرداخت میکنه. ما یه مجوزی از فرابورس گرفتیم توی حوزه کراد فاندینگ، زرین کرادمون فعالیت میکنه. سرویس های متنوعی رو سعی کردیم که توی این زنجیره ارزشه ایجاد بکنیم. طبیعتا در حقیقت مثلا یه جایی برای حوزه باشگاه مشتریان یه محصولی رو معرفی کردیم برای لویال کردن خریدارا، یه محصول زرین پلاس رو دادیم، یه محصولی رو در حقیقت سعی کردیم با بانک ها توی نئو بانکینگ ایجاد بکنیم به اسم نئو زرین. متصورم این پازله تیکه های متفاوتی داره که اگر ما رو هدشات نزنه بانک مرکزی، که البته هیچ بعید نیست همین روزا صبرش نشون داده که خیلی تحمل نوآوری رو متاسفانه نداره و دکمه هم کاملا در اختیارشه، به راحتی میتونه نتیجه 15 سال 20 سال فعالیت یه سری آدم رو بزنه پودر کنه. تجربه مشابهی که برای خودت هم پیش اومد دیگه، اون توییت معروفت به نظرم دل پری داشته از تمام این اتفاقاتی که خب توی محیط کسب و کار ایران افتاده دیگه. متاسفانه این فضایی است که هیچ کاستی پرداخت نمیکنه. شاید من هم جای مدیر دولتی بودم امروز با شرایط حال حاضر میدونیم ما سقف حقوق داریم دیگه توی ادارات دولتی. واقعا چرا باید یه وقتایی خودم رو میذارم جاشون دیگه، میگم آقا چرا باید ریسک من زرین پالی که احتمالاً ماهیانه حدود 8 تا 10 همت 10,000 میلیارد تومان تراکنش انجام میشه رو من مدیر دولتی که سقف حقوقم 70-80 میلیون تومانه بپذیرم؟ این سقفه باعث شده که همه چیز کوتاه‌تر به نظر برسه و فضایی که میتونی توش پرواز بکنی کوتاه‌تر بشه. ببین مقایسه کن با منطقه. کاملا باهات موافقم. آخه خب با توجه به این اتفاقات نفوذی هم که تو ایران افتاد تو این جنگ، یه مقداری شاید الان بیشتر برای آدم پررنگ میشه که این خب وقتی کشوری همچین شرایط عجیب غریبی داره همه چیز عجیب غریب میشه دیگه. ناخواسته تو به همه چی شک داری، به همه چی مشکل داری دیگه. به قول معروف همین پیمنت که اصلا دیگه این پول از کجا رفت، برای تحریم دور زدنه، به کی داری میفروشی، چی کار داری میکنی، میدونی تمام این حساسیت‌ها رو الکی به وجود میاره دیگه. تجربه منم واقعا مشابهاتش همین بود. آخه ببین یه بستگی‌هایی هم داره دیگه. ببین شرایط آدما با شرایط هم فرق میکنه. مثلا تو بازه زمانی که حالا من اون توییت و اینا رو هم زدم به خاطر اینکه تو از اولش به هر حال تو به عنوان یک کارآفرین ادعای تاباوری داری. خب کاملا منتهای مراتب تو توی بیزنس تنها نیستی. میدونی تو به قول خودت کوفاندر داری، بچه‌ای دارن برات کار میکنن، سرمایه‌گذار داری و قول و قرارهایی گذاشتی، میدونی قولایی دادی، عددایی رو گفتی من میخوام به زودی بهشون برسم. مثلا تو همین داستان پیمنت که تو داری میگی، حالا اینم سوالیه که میتونم مثلا ازت بپرسم، اینه که مثلا ما یه مشکل خیلی عجیب غریب داشتیم. مثلا خب این کسایی هم که حسابدار ما هم بودن، دیدی حسابدارم به یه حالت خشکی یه چیزی میگن همین اینجوریه دیگه، میدونی مثلا اون حالت چجوری بریم اینو حلش کنیم نیست. مثلا خب ما هم
پولا وقتی توی ریحون ثبت سفارش غذا انجام میشد، پولا میومد توی حساب بانکی ما و ما آخر هفته با رستوران تصفیه میکردیم. حالا داری با تقریبا با بیشتر شهرها داری این کارو میکنی و اینا. حسابرست اومده میگه که هر بار که تصفیه میشه فاکتوره باید امضا بشه با خودکار. میگم من چیکار باید بکنم؟ من برم دونه دونه پیک بفرستم با تمام رستورانا، بره پیش مدیر بگه بیا این پول تقدیم شد امضا کن، بعد من اینا رو دونه دونه جمع کنم بفرستم مثلا؟ بعد چیکار کنم اینا رو؟ برم از این پرونده، خودش یه سرویس دیگه میخواد که اینا رو جمع کنه دیگه. بعد میگفتم پرونده اینجا برم از این زونکن‌ها درست کنم، کلی فاکتور بگیرم دستم، همه اینا رو ثبت شده نگه دارم. چیکار باید بکنم؟ فقط باید 3 طبقه انبار داشته باشم، از زونکن داشته باشم اینا رو. میگفت همینه دیگه. میگفتم ببین فکر نکنم اینطوری باشه. یعنی اینجوری بودم که خب پس این تمام این کار یعنی نمیتونستم باور کنم که کشور الان داره تمام معاملات مالیش همیشه داره امضا میشه. یعنی مثلا من اینجوریام که آقا یه شرکت بزرگ 10,000 نفره دونه دونه داره امضا میگیره، با تمام میگفت آره داره میگیره. گفتم فکر نکنم یعنی هر جوری میشد من تو کتم نمیرفت. و خب بعد تو مثلا فرض کن، یعنی یه مشکلی که ما توی ایران داشتیم، البته حالا نمیگم ایران همه جای دنیا همینطوریه، ولی تو مثلا هیچ موقعی پلن میکردی که مثلا من برنامه 3 ماه آیندهم این اسم میخوام این کارا رو بکنم، هیچ وقت اون برنامه اون نبوده. یعنی مثلا تو برنامه گذاشتی من این کارا رو میخوام بکنم، بعد یه پروژه جدیدی به وجود اومده که حالا باید ببینی این امضا رو چیکار باید بکنی، حالا باید بری ببینی این بحثا رو باید چیکار باید بری بکنی. و این اتفاقاتی بود برای ما داشت میافتاد. حالا من نمیدونم الان این مسئله همچنان امضای وجود داره که تو باید واقعا دونه دونه فاکتورها رو امضا بگیری. بعدن که این داستانه نمیدونم مالیات بر افزایش افزوده هم اومد و این داستان هم افتاد و اینا خیلی دنگ و فنگش هم بیشتر شد. ببین واقعیتش اینه که به نسبت سالیان گذشته خب این فاکتور الکترونیکی و اینها حداقل مسئله‌ای که حل شده. ولی یادم نمیره تا 2-3 سال قبل پس داریم فاکتور الکترونیکی الان. آره فاکتور الکترونیکی داریم دیگه. از زمانی که این قانون سامان مؤدیان شکل گرفت، الزام پرونده مالیاتی شکل گرفت، تو اون قانونه فاکتور الکترونیکی شکل گرفت. ولی قانونه اجرا میشد، میرفتیم پیش ممیز میگفتیم آقا فاکتور الکترونیکی، میگفتش که این تیکش که هنوز به ما ابلاغ نشده دیگه. از اون دردای ایران مسئله ابلاغ است دیگه. میگفتیم یه تیکش رو داری اجرا میکنی، یه تیکه دیگهش ابلاغ نشده. کماکان گیر میداد که یعنی کماکان وقتی که میرسیدیم به یه نقطه‌ای که باید شروع میکردیم به این که مسئله رو حل بکنیم، ممیز مالیات میگفت فاکتور ملخی شمارش باید سری خورده باشه و با این در حقیقت چیز دیگه چاپگرای ملخی در حقیقت درج میشه دیگه. گفت آقا اینو نداری، امضاش هم که نیست، کلا قصه روز از نو روزی فاکتور سری هم که میدونی یکی از پاتکای اینه که تو بخوای بفهمی رقیب چقدر فروخته. یه صبح اوردر میدی، یه شب اوردر میدی، فاصله بین فاکتورا رو میخونی، میگی که انقدر رقیب من فروش داشته. واقعیت اینه که خیلی از مسائل در اثر گذشته زمان سر شکل به خودش گرفت، ولی خب ما از آنجایی که همیشه با مسئله جدیدی همیشه مسئله قبلی رو خاتمه میدیم، یه سری مسائل جدید اضافه شد. من واقعا توی این مسیر 15 ساله زرینپال روزی رو به خاطر ندارم که ما یه مسئله یعنی حالا اغراق دیگه هفته‌ای واقعا 1-2 تا مسئله به عنوان مسئله پررنگ میاد دیگه. یه زمانی حساب خود زرینپال مسدود میشد، ما نمیتونستیم تصفیه بکنیم. اینکه با چه روشی بتونی فلوی کسب و کار رو یه جوری ببینی که تعهداتت به مردم نمونه روی زمین و در این حال بتونی مسئله بالاخره نگرانی که وجود داشته اون دغدغه رو بتونی حل بکنی، همیشه از اون مسائلی بود که ما جون سخت بارامون آورد دیگه. یه وقتایی بچه‌ها میگن تاب‌آوری رو چی ترجمه میکنی؟ میگم که واقعا ما بحران‌های متفاوت دیدیم، از اون پذیرش کسب و کار تا این که مسئله مجوز و اینها شکل گرفت، بعد مسائل بحران سال 98 شکل گرفت، بعد اومدیم جلوتر مسائل متفاوت توی 99,400 داشتیم، کرونا شکل گرفت. واقعا هر کدوم از اینا دلیل موجه و قانع کننده برای بستن یک کسب و کار تو دنیا هم اتفاق می افتاد. چه برسه حالا ما توی ایران یه وقتایی واقعا این مسئله‌ای که
میگیم مسئله بزرگیه، شریک داریم. اصلا من خودم یه وقتایی خانومم بهم میگه که آقا این قماری که دارید میکنید روی زرین پال، این کاری که دارید توسعه میدهید، در عین اینکه میدونی یه دکمه‌ای وجود داره و این دکمه رو خیلی کسا میتونن برای شاتداون کسب و کار بزنن، واقعا توجیه پذیره یا واقعا توجیه پذیر نیست. یه وقتایی هم صادقانه میترسم از این که بگم که ما این همه سعی و تلاش کردیم بعد بشیم درس عبرت برای یه سری آدم که آقا سمت این حوزه نیاین. اعتقاد دارم همون جوری که ما احتیاج داریم به این که تجربه های موفق بتونیم بسازیم توی فضای کسب و کار اقتصاد دیجیتال، بیش از ما حاکمیت احتیاج داره به این که هر جوری که هست بتونه تسهیل بکنه که یه سری آدم موفق از اینجا بیان بیرون، برای اینکه این روایت های موفقیت آمیز پررنگتر و پررنگتر بشه که این فضا توی ضمن جذابیت هایی که براش وجود داره اعتماد بیشتری شکل بگیره. ماهیت کارآفرینی هم همینه دیگه، یعنی تو یه دیوانگی و این عدم دانش که چه مشکلاتی داره باعث میشه که شروع بکنی دیگه. یعنی تو اگه روز اول میتونستی فست فوروارد بکنی چند سال جلوتر و بدونی این اتفاق برات میفته، احتمالاً موقع شروع نمی‌کردی. ولی چه بسا بهتر که نمیدونستی و اون خامی رو داشتی که شروع بکنی دیگه. وگرنه همیشه مغزش کارت اینه که به تو هشدار بده چرا یه کاری رو نباید بکنی. مغز که کمتر پیش میاد تو رو تشویق به یه کاری بکنه دیگه. میدونی همیشه هر کاری که میخوای بکنی پر از ریسکه و مغزت برات میتونه هزاران دلیل بیاره که چرا یه کاری نباید بکنی، کمتر دلیل برات میاره که چرا باید یه کاری رو باید بری بکنی. ولی کلا ماشاءالله سیستم زرین پال و این فینتک یعنی یه بالای قیفه برات، یعنی یه تاپ آف د فانلی دارین که بعد باعث شده که بهش بتونید سرویس های دیگه ای رو ارائه بدید دیگه. میدونی یعنی الان به قول خود از یه پیمنت گیتوی یا اگریگیتور شروع شد، بعد به حالت یه ثبت شرکت و یعنی میتونه خدمات جانبیش باشه. حالا برای کریپتو یه کاری بکنی، نمیدونم. من خوندم اخیراً دنبال از این سرویس های الان بخر بعدم پرداخت کن یا BNPL هم دارین بهش فکر میکنی، نمیدونم الان اینو دارید یا ندارید. دوست دارم راجع به اونم یه مقداری بهمون بگی که آیا اینو رقابت میبینی؟ به هر حال وقتی پیمنت گیت وی کیف پول میتونی درست بکنی، فکر کنم حتی اینا هم دارین یه جورایی. کاملا درسته. و از پس الان این هولدینگی که تو داری میگی مجموعه چندین سرویس میشه، چندین شرکت میشه دیگه. حالا سرویس ها خودش خیلی متنوع، مثلا ما تو حوزه BNPL و فروش اقساطی و اینها 3 تا دونه شرکت داریم، هر کدومش هم یه سگمنتی از مشتری‌ها رو تارگت کرده. زرین پلاسمون که حالا پویا رجامند و مهدی رشیدیانن، از قدیمی‌های حوزه باز تک و اینهان، کلیکیاب رو قبلا داشتن که فرصت مساعدی برای ما به وجود اومد، تونستیم باشون یه شراکتی رو شکل بدیم حدودا فکر کنم 4-5 سال قبل. اینا متمرکزن روی حوزه BNPL، اعتبار 10 میلیون تومانی خیلی ساده میدن به آدم ها برای اینکه بتونن از شبکه پذیرنده های طرف قراردادشون خدمت بگیرن. یه محصول داریم زرین لند، اعتبار وام میده تا 50 میلیون تومان الان توی گام اول و امیدواریم خیلی سریع بتونیم برسونیمش به 300 میلیون تومان که به رتبه اعتباری، به اساس رتبه اعتباری که حالا توی چندین سال اخیر خیلی پررنگ شده توی ایران، رتبه اعتباری AOB بدون اینکه ضمانتی بخواد وجود داشته باشه، کمتر از 1 ساعت وام تا 50 میلیون تومانی میده. یه دونه محصول هم داریم با تمرکز روی بازار شرکت ها و سعی میکنیم که برای آدم هایی که توی شرکت ها کار میکنن کمک بکنیم که احتمالاً مسائلی که توی پرداخت و وام و مساعده و اینها وجود داره، فرآیندهای مرسومی که توی شرکت ها اصولاً برای حوزه حالا بنفیت هایی که میخوایم در نظر بگیرن داشته باشیم. محصول قسطی کارتمونه که متمرکز روی مشتری های سازمانی و شرکت ها و سعی میکنه برای اونها تا 10 قسطه در حقیقت چیز بکنه، اعتبار. یه سوال ازت بپرسم که سوال بعدیمو روش تاثیر میذاره. الان اگه توی از یه سرویسی استفاده بکنی، یعنی مثلا من میرم از یه جایی خریدی بکنم،
زرین پال آپشنه، یعنی تو باید یا زرین پال انتخاب کنی یا خودت مستقیم گیتوی انتخاب بکنی، یا معمولا شما تمامی ترانزکشن هاشون رو میتونین نسبت بهش شهود داشته باشین که چه اتفاقی داره میفته؟ آره ما طبیعتاً به این سمت الان سرویس هامون رو داریم توسعه میدیم که علاوه بر این که کارت نقدی، حالا توی ایران میدونین کردیت کارت نداریم با اون مفهومی که توی دنیا وجود داره، همه دبیتیم دیگه. علاوه بر این که کارت دبیت رو بتونیم پروسس بکنیم، ولت های متنوع و اعتبارهای متنوعی که داری رو یه جاهایی ممکن خودمون پروواید کرده باشیم یا در حقیقت محصول دیگری از یه سرویس دیگه‌ای باشه، بتونیم فرایند پرداختش رو تسهیل بکنیم. احتمالاً محصولیه که بچهای زرین پال خیلی دارن روش کار میکنن و فکر میکنم که انشالله تا آخر تابستون یه دونه محصول کاملتر و این حوزه دارن. ولی الان ما متمرکزیم، میگیم اگر میخوای درگاه بانکی داشته باشی، به جای اینکه آپشن‌های متفاوت که گفتی ملت و پارسیان و پاسارگاد و اینا رو بذاری، یه دونه آپشن زرین پال بذار. فعلا فرایندهای این چنینیت توسط زرین پال داره انجام میشه. به زودی محصول انواع اقسام پرداخت‌ها رو داریم عملیاتی میکنیم که کمک بکنه این فرایندها بتونه راحت تر سریعتر انجام میشه. بعد زرین پال هیچ اطلاعاتی از اون یوزره داره که این همون یوزر است، قبلا از من خرید کرده، دوباره حالا یه دفعه پیش از دیجیکالا خرید کرده، این بار مثلا داره از استپ خرید میکنه، حالا اونا درسته یکم بیزنس‌های خودشون رفتن توی این قضایا، تو گیتوی و اینا. ولی دلیل سوالم اینه که تو وقتی اطلاعات ترانزکشن و تراکنش شرکت‌ها رو داری، بیزنس‌های خیلی زیادی الان دور شکل گرفتن دیگه. مثلا اسکوئر کپیتال که الان اسمش شده بلاک، اونم میاد پوینت آف سیل تمام کسایی که مثلا تو مغازه دارن خرید میکنن، چون یه شهودی از مقدار ترانزکشناش داره، میتونه آنالیز بکنه که چقدر من میتونم به اینا وام قرض بدم، چون اطلاعاتشو داره. میگه خب اینا من اگه به اینا وام قرض بدم با توجه به ترانزکشنایی که دارن، اینا مثلا میتونن 3 ماه 4 ماه 6 ماه با من تصفیه بکنن. میدونین واسه همین داشتن یه همچین اطلاعاتی به تو کمک میکنه که بتونی یه گارانتی ایجاد بکنی، بگی خب خیالم راحت، این سایت، این شرکت با توجه به گردش مالی که داره، من میتونم کاری که بانک‌ها در عملا میکنن دیگه. میگم شاید ترس دولت‌ها هم از همینه که سوسکی داری بیزنس رو ازشون میگیری میبری و سرویس‌های خودت هم داری میزنی. ببین واقعیتش اینه که ما هر کاری که بکنیم مجبوریم با همکاری موجودیت مالی دیگر باشه دیگه. مثلا ما همین الان تو حوزه وامدهیه، خب شریکای بانکی داریم و داره اعتبارات توسط بانک داده میشه. یعنی واقعیت اینه که بانک اگر در نقطه درستی قرار بگیره و متصور باشه که ما هم میتونیم ولیو بهش اد بکنیم، که البته چیز خیلی عجیب غریبی نیست، یعنی مدلی که ما به بانک ها پرزنت میکنیم سعی میکنیم که سادهش بکنیم، اینها باعث شده که یه اکوسیستمی شکل بگیره. یعنی درست میگی، خب ما با کراد فاندینگمون هدفمون این بود که برای کسب و کارهایی که احتیاج دارن تا 50 میلیارد تومان وام بانکی بگیرن، و میدونی خب طبیعتا وام بانکی برای کسب و کار خیلی راحت نیست، به واسطه عملکردی که پیش ما داشت میتونستیم تسهیل بکنیم گرفتن اعتبار رو. واقعیت اینه که این دو تیکه ماجرا رو داریم به هم دیگه میچسبونیم دیگه. یعنی ما میدونیم که احتمالاً کدوم آدم‌ها علاقه دارن با پولی که ته حسابشون وجود داره سود بیشتری بگیرن و چه کسب و کارهایی میتونن این وامه رو بگیرن کوتاه مدت، 3 ماهه، 6 ماهه، یه جاهایی 1 ساله، و با اون در حقیقت ورکینگ کپیتالی که وجود داره، سرمایه در گردشی که ما بهش میگیم، بتونن سود بالای 40%، 42%، 46% رو به راحتی بدون اینکه حالا بخوان فرادی مرتکب بشن، بخوان کاغذبازی بکنن و اینها، پرداختش بکنن. میدونین طبیعتا توی کسب و کارهای آنلاین سود 3 تا 5% خیلی راحته درصد گردش روزانه ساختن. خب متصوریم که احتمالاً 40% توی یه سری کسب و کارها به راحتی میتونه اتفاق بیفته و طبیعتا کمک کننده است یه جایی برای رشد کسب و کار. چرا تصمیم گرفتین به هولدینگ تبدیل شین؟ یعنی اینا رو واقعا شرکت‌های فوق‌العاده مجزا و امکانات مجزا می‌بینی؟ نقش تو به عنوان مدیر عامل زرین پال نقش مدیر عاملیت هولدینگ،
یا نه تو خودت روی شرکتی که همچنان اون اول ایده اورجینال گیتوی بود داری و بعد بقیه بچه‌ها مدیر عاملای جدا دارن برای شرکت‌های زیر هلدینگ؟ ببین خب ما تقریبا 1 سالیه که فرآیند ترانزیشن مدیر عاملی در زرینپال رو شروع کردیم. بالاخره ما گاو شیرتمون، چیزی که الماس پررنگترمون بود، زرینپال بود و سپردنش به یه آدم دیگری، سپردن فرمونش با تمام دغدغه‌هاش طبیعتا ترس داره دیگه. دنبال ساکسسور می‌گردی. خدا رو شکر تونستیم 1 سال، البته خب تجربه های بینابینی داشتیم که موفق نبود. در نهایت بعد از 1 سال ما امروز رسیدیم به نقطه‌ای که فرآیند ترانزیشن کامل شده. مرتضی احمدی که قبلا توی گروه اسنپ بود اومده به ما جوین شده، الان به عنوان مدیر عامل زرینپال داره فعالیت میکنه و طبیعتاً یه قسمتی از وظایف اجرایی پررنگ ما رو گردن گرفته. امروز تو نقطه‌ای که ما وایسادیم صادقانه توی نقطه هیئت مدیرگی است. متصوریم که اگر بتونیم این چین رو بهتر تشکیل بدیم برای بالاخره سرمایه گذاری هایی که کردیم، برای یه جاهایی ورودی که به عنوان یه سرمایه گذار داشتیم، احتمالاً ولیو بزرگتری میشه داشت. باید هم قبول بکنیم خب بالاخره یه جاهایی آدم اعتماد به نفس داره که اگر من این فرمونه رو خودم دست داشته باشم بهتر میرونم، ولی تجربه به من ثابت کرده که احتمالاً بهترین راننده ها ما نیستیم دیگه. از یه نقطه به بعد اعصاب ما ضعیف میشه و خوبه که واقعا فرمون رو بسپاریم به یه آدم های جدیدتر و ما سعی بکنیم که توی نقطه تجربه بیستیم. خیلی زوده من بخوام بگم رسیدم به نقطه بازنشستگی و اینها، ولی متصورم که الان رولی که میتونم بازی بکنم توی شرکت ها و طبیعتاً این تجربه جدیدی که به دست میاریم یه جاهای خیلی جذاب میتونه باشه. آره این البته خیلی دیلمای بزرگیه ها. یعنی میگم الان من فکر کنم ما توی یه برهه‌ای هستیم که یه سری تجربه ها رو میخونیم، بعد تو تجربه ها میگن آقا خب شما شروع کننده های خیلی خوبی هستین، بعد از اینکه شرکت یه مقداری به مچوریتی و بلوغ میرسه اینو باید بدی دست به یه سری آدمای دیگه، بعد سعی میکنی اینو یاد بگیری. بعد حالا که میگذره شرکت های بزرگ و مثل ایر بی ام بی و گوگل و همه اینا رو الان میبینی که دوباره جنگ شروع شده و اینا دوباره دارن یه سری تغییرات بنیادی رو تجربه میکنن و بعد بیزنس مدلاشون رو کاملا عوض کنن و اینا دوباره خود فاوندرها دوباره الان لری پیج و سرگی بیشتر اونا دوباره برگشتن تو گوگل، دوباره دارن کد میزنن و نمیدونم ایر بی ام بی اون داستان فاوندرز مودش به وجود اومد که آسناشون خودشون بالا میزنن به خاطر اینکه اصلا نمیگه. مثلا الان داستان اپل رو ما باز واقعا داریم که میگن واقعا ویژن پروداکتیشو از دست داده و واقعا هم داریم میبینیم که این اتفاق داره میفته. ممکن مشاهدات مالی حالا خیلی اینو نشون نده، ولی خب اون کالچر و فرهنگ کمپانی داره از بین میره. منتهای مراتب حالا یه مقداری قبل از اینکه وارد دیتا و عدد بشیم که ببینیم الان زرینپال تو چه مرحله ایستاده، من سوال شخصی خودم رو جوابش رو بگیرم. من الان به عنوان یک کسی که بیرون اینا دارم سرویس حالا راجع بهمون نمیتونیم صحبت کنیم که تحریمات چه نقشی داره. من الان میتونم به عنوان کسی که بیرون از ایران زندگی میکنم به افراد داخل ایران بفروشم؟ آره بابا چرا نتونی؟ تحریم خیلی من اصلا نه تحریم رو من نه رو شما. من الان اجازه ندارم به ایران سرویس بدم. من به عنوان چه ایرانی بودنم که اصلا مهم نیست. من الان به عنوان یک شرکتی که تو کاناداست یا کسی که تو دبی فکر کنم هر جا باشه، الان هر نوع مراوده مالی با ایران داشتن دور زدن تحریم حساب میشه. ببین خب احتمالاً مکانیزمایی وجود داره که مجبوری درآمد ایران رو یک جای دیگه نشون بدی. احتمالاً سوراخ‌هایی وجود دارد یا مکانیزمایی وجود دارد. ما که هرچی خوردیم از مکانیزم بوده و اینجا سوراخ شده دیگه. ماشی که شلیک بشه بالاخره سوراخ میکنه دیگه، اسمش مکانیزمه ولی بالاخره سوراخ ایجاد میکنه دیگه. واقعیت اینه که
متصورم قطع به یقین اینکه همه چیز رو بخوای شسته رفته امروز داشته باشی پیچیدگی‌های زیادی داره برای شما. ما همین الان آردی خب با یه سری سرویس دهنده هایی داریم فعالیت میکنیم که اینها مشتریشون کاملا در ایران، عموما توی سگمنت گیم و اینها خب خیلی پررنگن و احتیاج داره که عملیاتش رو در دفاتر خودش بتونه رسمی ثبت بکنه دیگه. پیچیدگی های زیادی داره، ولی یه راه ساده این است که درآمد ایران رو بذاری برای ایران، برای مارکتینگ ایران و طبیعتاً برای رشد محصول در ایران و احتمالاً این شاید توی سبد کلیت کمک بکنه. این قانونی این حرکت، یعنی من اگه پولو بگیرم و داخل ایران نگه دارم با اینکه اینجا دارم سرویس میدم، این کاملا قانونی. آخه قانونی از کدوم سمت؟ قانون از سمت ایران یا من این و مشکلم با ایران یا مشکلم این وره؟ اینا گیر میدن. ببین مثلا اینه که ما همین الان با یه مدل ساده ایرانسل رو داریمش دیگه، یه جورایی در حقیقت انگار داره سرمایه گذاری میکنه MTN، کماکان داره در ایران سرویس میدهد. درسته که از خیلی از مارکت های مشابه ما خارج شد و طبیعتاً داره با مدل های متفاوتی اینجا دوباره ری اینوستمنت میکنه. گروه اسنپ خب میدونیم طبیعتاً یه جورایی انگار از همون سرمایه که انباش شده بود اینجا شکل گرفت دیگه. طبیعتاً پیچیدگی های خاص خودش رو داره، ولی من نمیدونم داریم در مورد چه اسکیل از گردش مالی صحبت میکنیم. متصورم احتمالاً ساده این است که این فروش فعلا نشونش ندی اونجا و بذاری اینجا مارکت شیر بگیره، به این امید که احتمالاً بازار ایران هم یه روزی از این بنبست خارج میشه و میتونی اون موقع کل ولیو رو اداش بکنی. من الان خیلی ساده نیست. به عنوان سهیل علوی میتونم بیام تو زرین پل سری ساین آپ بکنم و یه درگاه بگیرم. به نظرم یه بار با هم دیگه تست کنیم، اگه نتونستی بگیری حتما به ما چیز بکن. ولی من باید وصل کنم به یه حساب بانکی داخل ایران یا زرین پل خودش؟ آره وصلش کن به یه حساب. اگه وصل نباشه چی نمیتونم از خود زرین پل بگیرم یه جوری دیگه؟ ببین خب بالاخره یه کاری میتونیم بکنیم دیگه، آفتر رکورد بهت میگم که چیکار میشه کرد. ولی این سوالا صرفا هم برای خودم چون اینجا این همه برای بچه‌ها هستن که دارن این سری کارهایی رو میکنن، خب مسلماً هم میخوام به ایران سرویس بدن. هم حالا بحث پیمنتش یه داستانه و حالا هم بحث قانونی و غیر قانونی بودنش یه داستانه و هم بحث اصلا قانون از کدوم کشور از کدوم سمت. یعنی واقعا ماشاءالله مشکلات یکی دوتا هم نیست. ولی نکته که وجود داره اینطوریه که حالا مثلا فرض کن منم بخوام یه ممبرشیپ سیستمی درست بکنم که میخوام یوزرامو شارژ بکنم، میدونی، و اصلا حالا شاید اصلا حتی فکر کنم برای ایرانی‌ها یه مقداری پیمنت های کریپتویی راحته. یعنی من حتی یعنی ولی درگاه کریپتو رو دیگه نمیدونم چه جوریه که تو داری میگی با زرین بیت میتونین این کارو انجام بدین. یعنی مثلا من میتونم یه محصول ما داریم، یه محصول داریم پیمنت فور که کلا استابلیشمنتش توی امارات و اینها درگاه کریپتویی کلا و متمرکز رشد خوبی هم داشته به نسبت مارکت سختی که داره توش کار میکنه. خب خیلی راحت نیست، ولی من باب این که بهت بگم ما تجربه ریال رو چجوری میتونیم داشته باشیم، ما یه حساب در اختیاری هم میتونیم باز بکنیم، یعنی برای سهیل علوی با یه مکانیزم احراز هویتی البته باز میکنیم و بعد اون اختیار تبدیل درآمده رو به نحوی میگیریم به اون چیزی که مد نظرت تبدیلش میکنیم. در نهایت تصفیه با اون پیمنت متدی که مد نظرت، با اون روش و کانالی که مد نظرت انجام میشه خیلی فرآیند پیچیده‌ای نیست. برعکسش هم وجود داره، یه سری آدم‌ها میخوان به ایرانی‌ها داخل ایران پرداخت بکنن. مثلا فرض کن یه کاری رو آوتسورس کرده به صورت متناوب داره آدم‌ها توی ایران براش انجام میدن و میخواد این پرداخته با یه مدلی بتونه به ما پرداخت بکنه، ما توی حساب بانکی این افراد شارژ بکنیم. مجموعاً این کار ترکیب پیمنت و صرافی است که هر کدوم از بازوهای ما داره یک ولیوی رو چون الان که با توجه شرایطی که ایران هم داره که میدونیم که خیلی از بچه‌هایی که توی ایرانن دارن به صورت ریموت و دورکار برای شرکت‌های بیرون ایران کار میکنن. باز این داستان غیرقانونی بودنش وجود داره از سمت اینور که با ایران نمیتونی مراوده مالی داشته باشی. بیا حالا اونو بذاریمش به کنار. آیا زرین پال توی این قسمت هم هست که مثلا بچه‌ای که بیرون ایران دارن، بچه‌ای که داخل ایران دارن برای شرکت‌های خارجی کار میکنن بتونن
مثلا حقوقاشونو با زرین پال مثلا بگیرن و بفرستن، یعنی حتما نباید پیمنت گیت وی برای خرید آنلاین و ساین و اینجور کارا باشه. این هم امکانش وجود داره؟ نمونه‌ای این چنینی داریم؟ این که ما بگم مثلا با آدم ها میتونن بیان از ما یه سرویسی بگیرن و ما بهشون یه آیبنی بدیم، یه کارت بانکی بدهیم که بعد بتونن هر شرکتی هر فردی به حسابشون واریز بکنه، تا به امروز یه همچین سرویسی رو عرضه نکردیم. ضمن فضاهایی که وجود داشته احساس کردیم که فضا محیط پر ریسکی است و ما نمیتونیم از بار این مسئولیت به راحتی بیایم بیرون. ولی برعکسش وجود داره. من اگه به عنوان کارفرما با ایران مراوده دارم و میخوام به کلی آدم در ایران پول پرداخت بکنم، بهشون کارمزدها و تسویه‌ها و حتی حقوقشون رو بدهم، با عنوان یه نفر آدم با قالب قرارداد امکان این رو داریم که به ما یک عددی رو حالا در قالب‌های متفاوت که ممکن است کریپتو یکیش باشه پرداخت بکنه و ما ببین طرف حساب‌ها بتونیم ریالش رو تسویه بکنیم. و سابسکریپشن چی؟ من اخیراً دیگه بچه‌ها من گفت که تو ایران یواش یواش سابسکریپشن هم داره راه میفته، یعنی که یعنی به صورت اتوماتیک هر ماه یه پول مشخصی از حسابت برداشته شه، یعنی تو عضویت داری توی یه جایی. من الان نمیدونم مثلا این سایت مثلا فیلیمو و اینا که تو ایرانن، تو هر ماه باید بری هی شارژش بکنی یا نه دیگه اتوماتیک خودش میتونه برداره؟ یه سری سرویس ها به وجود اومدن، مجموعه های مشخصی اومدن تو این حوزه سابسکریپشنه دارن فعالیت میکنن، مثل مجموعه پیمان که یکی از بزرگترین بازیگرای این حوزه است. ما هم در حقیقت شروع کردیم با همکاری یه سری از این مجموعه، یه جاهایی هم با همکاری بانک ها این سرویس رو داریم امروز عرضه میکنیم، ولی هنوز جا داره برای اینکه این حوزه شکل بگیره. اعتقادم اینه که به عنوان یه شورتکاتی که شکل خواهد گرفت در دراز مدت اینه که من به آدم اعتبار بدهم، BNPL از اون محله پرداخت بکنه و بعد اقساطش رو ماهیانه یا حتی ممکن است تک قسطه باشه، چیزی که حالا مجید اسلامی یعنی عملا قیافش شبیه سابسکریپشنه. آره قیافش شبیه سابسکریپشنه روی اعتباری که بهت دادیم دیگه و در نهایت هم تسویت با اون مدل ساده است که شکل میگیره. متصورم این مدله با توجه به کالچر ایران که ما خیلی سخت دسترسی میدیم به حساب بانکی، ممکن است پولای متنوعی من توی حساب بانکیم داشته باشم و این دسترسی دادنه یه ذره هنوز سنگینه، به عنوان یه مسیر جایگزین توی سالیاناتی شکل خواهد گرفت. آره متوجهم. ولی ما الان سرویس داریم که روی حساب بانکی اگر شما بتونید دسترسی بگیری، سابسکریپشن رو به صورت مداوم ماه به ماه یا بازه های متنوع تر 3 ماه 6 ماه 2 ماهه یا هر مدل دیگری بتونی دریافت کنی و این اتفاقه بتونه شکل بگیره. رقیبای زرینپال کیان و زرینپال توی این بازی رتبه چندم از نظر؟ من یه ذره آب بخورم، تو چی نمیخوری؟ داداش تو یه ذره بگو. موهیتو داری میزنی چی؟ نه بابا خیاره و لیموه. نمیدونم با کلاس شدیم پرژن موهیتو خیار من چرا من کافی دارم میزنم. کافه تو بگو یه ذره از چیز انگیزت بالاخره برای ضبط این پادکسته و اینکه چیکار میخوای بکنی. تو من یه ذره یواشکی چیز بکنم دیگه. واسه این سوالت اینه که واقعا داری راجع من کار میکنی یا میخوای تفره بری از جوابای دیتایی؟ نه اوکی هم. من تا هر موقعی که تو وقت داشته باشی خیلی کوتاه، من فقط دوست دارم یه مقداری عدد رقم‌ها یکم بدونیم. یکی این که الان دیگه به غیر زرینپال من دیگه نمیشناسم، این رقیب دیگه کی داریم که تو مشابه؟ ما حدوداً امروز یه زمانی حدوداً 120 تا شرکت وجود داشت. با توجه متاسفم من این رو بگم، با توجه به سیاستایی که بانک مرکزی گذاشت این 120 تا امروز رسیده به 10-12 تا دونه، یعنی واقعا نتونستن ادامه بدهند، در حالی که میشد ما بالاخره این بازی نوآوری رو به نحوی تحریک بکنیم و این اتفاق مناسبه بتونه شکل بگیره. اینا خیلی مشابه بودن، یعنی همه PSP بودن؟ نه اینا چیزن، اینا در حقیقت پرداخیارن. ولی امروز ما به لحاظ حجم بازار یعنی PSP بودن، پیمنت فسیلیتیتور. اوکی، یعنی تو بینش فسیلیتور قرار آره بینشیم.
توی اکوسیستم ویزا هم خب در حقیقت این یه ترم مشخصه ترجمه شده است در به عنوان پرداختیار، ولی خب چیزی مشابه استرایپ و اینها میدونید دیگه PSP نیستن دیگه. PSP ها در حقیقت موجودیت های دیگه این که عموماً لیر پایینی انجام ترانزکشن هن دیگه. عمده مسئله‌ای که داره اتفاق میفته خب ما به لحاظ بازی و حجم بازاری که در اختیارمونه توی یه سری از شاخص‌ها من جمله خب میدونیم ما صرفا مختص توی حوزه پرداخت آنلاین تا به امروز عمده فعالیت هامون بوده. در مقام مقایسه به نسبت حجم تراکنش و تراکنش هایی که سمت ما انجام می شود، ما به لحاظ حجم بازاری داریم با 5 تا PSP بزرگ رقابت می کنیم دیگه. 5 تا PSP بزرگ ایران. 5 تا PSP بزرگ ایران. میشه اسمشو بهمون بگی؟ ببین به لحاظ بازاری خب البته که رنکینگ های جاهای تفاوت میکنه، ولی سامان، بهپرداخت و بقیه بازیگرها حالا یه جاهایی سپر میاد رده سوم رو میگیره، یه جاهایی در حقیقت ایران کیش میاد بازی رو میگیره، ولی دوتای اول تقریبا بین 1 و 2 بازی میکنن دیگه. اینا توی مارکت هایی که سمتش رفتین تفاوت داره؟ یعنی مثلا زرین پال من خیلی کانسیومری و مثلا اونی که بچه‌ها در سطح شهر بشناسن و باش راحت باشنه، اینا که میگی احساس میکنم مثلا سیستم پرداخت مثلا مسئولین مثلا برای شرکت‌ها مثلا به پرداخت مثلا من نمیدونم ندیدم یادم نمیاد اینا رو. حالا یه ذره کم لطفی که می‌کنی شاید توی اسنپ و اینها خب پررنگن دیگه، یعنی بری الان تو گیتوی اونا همه این اسما رو دارن. آره پررنگن، حضور دارن و طبیعتاً دارن سرویس میدهند، ولی خب یه جاهایی هم بازار انحصاری در اختیار اونها بوده دیگه. مثلا فرض کن پرداختای دولتی خب در انحصار شرکت‌های PSP ضمن تلاشی که ما تا به امروز انجام دادیم، و دولتی هم دامنه بزرگی است، یعنی دانشگاه آزاد هم دولتی حساب می شود. یه سری جاها در حقیقت سرشکل دولتی نداره ولی کاملا نگاه بهش نگاه دولتی است. زرین پال جذب سرمایه داشته تا حالا؟ ما یه بره گفتم جذب سرمایه کردیم، بنده خداها البته در گشایش‌های برجام سرمایه گذاری کردند با اومدن آقای ترامپ و طبیعتا فیلتری که اتفاق افتاد خب خروج کردن. آره ما دوباره با یه ریوالویشن نمیخوام بگم ترسیدن و اینها، تصمیم عاقلانه گرفتن که اینجا خیلی سرزمین ما دوباره ریوالویشن کردیم، مجددا در حقیقت سهامشون رو بای بک کردیم. امروز عمده سهام در اختیار من و برادرم علیه دیگه. پس جذب سرمایه عملاً یه بار داشتین ولی مجبور شدین که دوباره بای بکشون بکنین. الان در حال حاضر چند نفر این هولدینگ حدود 260 نفر. آره ببینم خودتو یعنی با توجه به شرکت یعنی چیزی که از اولش متصوری بودی زمانی که شروع کردی الان به شکل نمیخوام بگی خدا رو شکر خوب راضی هستیم، میخوام ببینم به عنوان یه آنترپرنور هنوز که اگزیت نکردی درسته، حالا یعنی رو کش فلو خوابیدین و فکر کنم رو کش فلو هم ازش رضایت دارین، میتونی بگی الان تو ایران یه شرکت موفق دارم، راضیم، راحت نشستم، سالی $1 میلیون $2 میلیون کش فلو میره تو جیب خودت؟ $1 میلیون با کدوم دلار حساب کنی؟ آره. ولی واقعیه یه ذره به لحاظ اتفاقی بگم، خب صادقانه اینه که ما تو محیط سختی داریم کار میکنیم. بابت ریال به ریالی هم که در میاریم صادقانه خیلی زحمت کشیدیم. یعنی یه وقتایی مثلا توی نهاد ناظره میاد به ما میگه که آقا چرا مثلا اینجا رو داری اصرار میکنی؟ میگم من مسئولیت دارم، اولا در رابطه با احتمالاً 150-60 نفری که توی زرین پال وجود دارن و 250-60 نفری که توی گروه وجود دارن که اینها تک به تک آدم‌هایی هستن که بالاخره تو حوزه‌های تالنتن، کاملا امکان این رو دارن که قسمت زیادیشون بتونن برن
مهاجرت بکنم و من وظیفه دارم که برای رفاه این آدما بجنگم. طبیعتا خودم هم نسبت به خانواده‌ام، نسبت به مسیری که طی کردم باید بتونم رفاه نسبی رو داشته باشم. واقعیتی که وجود داره اینه که ما درست اشاره کردی، خب روی کش فلو خوابیدیم، به لحاظ مارجینی که برای سود ایجاد میکنیم موقعیت مناسبی رو داریم. امروز هم دنبال این هستیم که بتونیم اگر فرایندهایی به نحوی تسهیل بشود بریم به سمت این که فرایند IPO بتونه اتفاق بیفته، ولی خب میدونید طبیعتاً تو ایران خیلی راحت نیست با توجه به گزاره‌ای که هم عرض کردم که خب بالاخره یکی از مسائلی که وجود داره این است که مجوز ما توسط یه نهادی صادر میشه که سال به سال این مجوزه رو تمدید و رد میکنه. به راحتی میتونه تمدید نکنه. همین الانی که من خدمتتم ضمن تلاشایی که صورت دادیم از ماه 11 سال گذشته هنوز فرایند تمدید مجوز ما انجام نشده، با اینکه خب ما درگاه ملی مجوزها رو داشتیم. قرار بر این بوده که اگر نهاد ناظری مجوز رو طی 1 هفته 10 روز صادر نکنه اتوماتیک این فرآیند طی بشه، ولی در عمل زور بانک مرکزی زیاده و میگم حیات و ممات یک کسب و کار رو به راحتی میتونه با یه دکمه تهدید بکنه. متاسفانه توی این فضای این چنینی خب اونی که نشسته به عنوان ناظر بورس میترسه از این که من چیزی رو پذیرش بکنم روی میز پذیرش که بانک مرکزی هنوز تصمیم درستی در موردش نگرفته. خدا رو شکر ما امروز به لحاظ سودآوری، به لحاظ مارجین، به لحاظ بسیاری از پارامترهایی که برای کسب و کار برای سری فاندرها مهمه در نقطه خوبی ایستادیم، ولی امیدواریم که بتونیم گل ماجرا رو برداشت بهتری داشته باشیم و بتونه این اتفاق با IPO کردن مسیر تکمیلی خودش رو طی بکنه. من همیشه این مثاله رو میزنم، ببخشینا خیلی هم طولانی گفتم. توی مسیر بزرگ شدن کسب و کار من همیشه این به مسیر بزرگ شدن پسرمون فکر میکنم. یه زمانی که 1-2 سالش بود شاید خیلی متوجه نمیشد. من گفتیم اگه دستشویی داری عذرخواهی میکنم برو تو همون پوشکه بکن، خیلی وقتا هم به ما نمیگفت. بعد از اینکه 2-3 سالش شد گفتیم برو اون پشت، خودش هم پشت مبلی یه چیزی قایم میشد و بالاخره دستشویی ها حتی تو اون پوشکه میکرد. بزرگتر که شد واقعا اگه بیرون دستشویی پیدا نمیکردیم میتونستم پشت یه شمشادی، پشت یه چیزی بالاخره بگم خلاص کن خودتو بابا جون. هر چقدر که این موجودیت بزرگتر میشه شخصیت پیدا میکنه و طبیعتا بزرگ شدن این شخصیت باعث میشه که خیلی از رفتارهای قبلیش رو هم نداشته باشه. توی کسب و کار هم همینه. واقعا اگه بذاره حاکمیت، دولت، نهاد ناظر این شخصیت شکل بگیره، بسیاری از بارهایی که من پدر، من در حقیقت موجود نهاد ناظر قراره بپذیرم رو میتونم دلیگیت بکنم به این ماجراه. ما اگه نذاریم این بلوغه درست انجام بشه، در نهایت یه سری موجودیت ها داریم که بزرگ شدن ها ولی هنوز دستشون تو جیب پدر مادر است. بزرگ شدن ها ولی به اندازه‌ای که باید تأثیر بذاره توی کیک اقتصاد نمیتونه تأثیر بذاره و ما مجبور میشیم به عنوان یه موجودیت چلا دست بذاریم توی منابع بانکی برای اینکه سود خودمون رو اکسترمان بکنیم، به یه سری شیوه های پیش فروش آینده رو بیاریم که احتمالاً اصل کسب و کارمون نیست. ببینم اگه خب با توجه به صحبتایی که کردی ورود به بازار ای تو انگیزت تو طبقه 16 رو نگفتی کماکان، چرا خیلی پررنگی؟ من اینو بخورم یه ذره محیط ایرانه. پس این سوال من ازت بپرسم، پس اگه بازار بورس، یعنی بازار بورس جزء اولویت هاست ورود به بازار بورس، ولی اگه اون آپشن نبود اگزیت و خروج قیافش شکلیه چه کمپانی؟ چون ببین من الان یه چیزی که میدونم به هر حال تمام بچه‌هایی که تو ایران الان خیلی از کمپانی ایرانو دارن همچنان
دارن سعی میکنن تاباوری بالا داشته باشن تا تحریما تموم بشه، به خاطر اینکه باورشون بر اینه که هم ارزش گذاری شرکتاشون الان اصلا خیلی احمقانه است، هم خروج در حال جدا از بحث آی پی او و رفتن بازار بورس اینه که یک کمپانی بزرگتر بیاد بخرتت دیگه. کاملا درست. یا یه مرجن اکوزیشنی اتفاق بیفته این وسط. و الان همه منتظرن که، یعنی من میدونم که دارن فقط تاب میارن تا این زمان فرا برسه و امیدوارم تا اون موقع کشته نشن. برای زرین پال اگر آپشن شماره اول رو بذاریم ورود به بازار بورس، اگزیت قیافش شکلیه. آیا یک اکوزیشن و مرج استراتژیک داخل ایران با یه شرکت ایرانیه؟ آیا یه شرکت بزرگتر از بیرون ایران بخواد اینو خرید بکنه؟ آیا اصلا رفع تحریما به نفع زرین پال خواهد بود؟ که البته این سوال جوابش خیلی مشخصه، تمام کشورهای دنیا به هر حال سیستم‌های لوکال پیمنت خودشونو دارن. ولی قیافه اگزیت چطوری میتونه باشه برای زرین پال؟ ببین خب من اگزیت رو دو جور میبینمش دیگه. یکی بالاخره اگزیت شخصیه. امروز من مصطفی امیری از اجرایات زرین پال خارج شدم، چون متصورم که فضایی که روبرومونه توی منطقه، توی خیلی از کشور دور همسایه‌مون میتونه بسیار جذاب باشه و آردی متمرکزم روی اینکه این فضاهای این چنینی رو پیدا بکنیم، برای اینکه بالاخره من میدونم حفظ نیروی انسانی متخصصمون آسون نخواهد بود. من میتونم به راحتی نگاه بکنم که این آدم‌ها میان، آدم‌های جدید میان و اینها، میتونم فضایی هم بسازم بالاخره با آدم‌هایی که تجربه کردم، کاره رو در آوردن. میدونید طبیعتاً همه ما قسمت زیادی از اعتماد به نفسمون به واسطه آدم‌هایی است که باهاشون چیز داشتیم دیگه، نمیخوام بگم توفیق همکاری داشتیم، ولی افتخار همکاری این چنینی داشتیم دیگه. این آدم ها که اعتبار میسازن برای من و شما. به نظرم این مسیر خب طبیعتا خیلی جذابه که بتونیم یه مسیر این شکلی رو به عنوان شخصی تجربه بکنیم. میدونیم همیشه بالاخره ما آدم هایی که یه کاری رو شروع کردیم اعتماد به نفس انجام یه سری کارها رو داریم و خوب یا بد یک بار موفقیت ممکنه شانس باشه، دفعه دوم سوم خیلی پررنگه برای اینکه به خودمون ثابت بکنیم که ما میتونیم این کارا رو انجام بدیم. و طبیعتا قبل از 40 سالگی واقعا یکی از اهداف شخصی اینه که بتونم واقعا توی مارکت جدید هم یه تجربه این چنینی حداقل داشته باشم. از حرفات برداشت میکنم که ورود به کشورهای همسایه جزء برنامه اکسپنشنتونه. آره قطع به یقین جزء برنامه اکسپنشنمونه و متصوریم که اگه این پوله بتونه شکل بگیره، اگر یه زمانی هم تحریم ها برداشته باشه، میتونه به راحتی والویشن ما چندین و چند برابری بکنه دیگه. ولی خب به لحاظ زرین پال، با نگاه زرین پال، خب ما همیشه سعی میکنیم که به نحوی این خروجه رو تأخیر بندازیم. میدونیم بالاخره نقطه‌ای که ممکن است هنوز چیز باشه، بالاخره به نقطه اپتیموم خروج رسیده باشیم، امید داریم که رشد بتونه ادامه پیدا بکنه و توی نقطه بهتری خروج اتفاق بیفته. امسال به لحاظ شخصی ما، به لحاظ زرین پال، ما دنبال میکنیم برای اینکه مرجر اکویزیشن در لایه کوچکتر از خودمون اتفاق بیفته، یعنی بتونیم شرکت هایی که توی این حوزه دارن فعالیت میکنن و میتونن بازار ما رو بزرگتر بکنن، قدرت چونه‌زنی ما رو بالاخره در حاکمیت، در مسائل این چنینی افزایش بدن، رو به نحوی مرج بکنیم با خودمون. ولی در ادامه متصوریم تاش برای اینکه این ولیو هم بتونه چکاش درستی بخوره، باید یه معامله انجام بدیم دیگه. حالا انشالله یکی ما رو گردن بگیره، ما رو برداره به عنوان محلل ببره تو بازار بورس. این اتفاق متاسفانه یا خوشبختانه توی ایران میدونیم یه واقعیت روی میزه. آره و میدونی که حالا سهامی عام شدن هم یه مقداری گرفتاری خودش. آره گرفتاری خودشو داره دیگه. وقتی دیگه اون جنبه استارتاپی که حالا تو تمام گزارش‌های سالیانه تو اینا رو باید به شکل پابلیکلی بدی بیرون، بعد
تأثیر میذاره روی اینکه چطوری زمان بندی کنین مثلا یه پروژه جدید رو بدی بیرون. میدونی چون میخوای همیشه آپدیت منظم به مارکت بدی، سیگنال منظم به سرمایه‌گذارای عام بدی و مثلا اتفاقی که برای تسلا افتاد دیگه اینجوری بود که آقا من ترجیح میدم روی این پروژه یه سال در خفا کار کنم به جای اینکه هر روز بیام هر هفته گزارش بدم این کارو کردم، چون مجبور میکنی پلنمو عوض کنم که به خاطر اینکه نشون بدم که مثلا دارم جلو میرم یه سری کارا رو باید نارس انجام بدم، زودتر انجام بدم که فقط صرفا گزارششو بدم. میدونی و این اتفاق هم از اون ور اتفاق مبارکی، مگر که استارتاپ واقعا به یه اسکیلی رسیده باشه که دیگه بتونه واقعا اپریت بکنه کاملا زیر یه سری اشخاصی که هم اسم و نامی برای خودشون دارن و هم که تمام رودمپ شرکت دیگه به یه حالت روتینی هم در اومده. میدونی دیگه تمام اون روشاش خیلی مشخص شده. در حال مصطفی دمت گرم بابت اطلاعاتی که شیر کردی. دم شما گرم. آره یه سری سوالا من پرسید، نمیخوام بپیچونمت ولی میخوای بپیچونی دیگه. نه چرا سوال چیه بگو. من یه سوال پرسیدم دیگه. چرا مارکت ایران واقعا برات جذابه؟ برای من چرا هنوز کماکان در حقیقت این ارتباطه رو حفظ میکنی؟ واقعا احساس میکنی به خاک دین داری، به شناسنامه دین داری؟ واقعا چی باعث میشه که سهیل علوی با تمام دغدغه‌هایی که داره، میدونم احتمالاً کلی دغدغه روزانه داره، ولی کماکان سعی میکنه که برای این حوزه وقت بذاره؟ چی رو میخوای به عنوان هدف شخصی بالاخره به این آدما انتقال بدی؟ واقعا فکر میکنی نسل جدید، حالا دموگرافی تو خودت بده دیگه، یه ذره از از پادکسته، دامنه مخاطبه کیان؟ آدمایی هستن مثل من یا نسل جدیده بیشتر دارن گوش میدن و چی رو میخوای به عنوان اثر ماندگار بذاری دیگه؟ ببین من اعتقاد دارم آدما توی هر قدمی که برمیدارن یه چیز دارن میدن، یه رأیی دارن میدن. تو با این قدمی که برمیداری به چی داری رأی میدی؟ از چندین جهت میتونم به سوال جواب بدم، ولی در وهله اول آره من یه ارق خیلی خاصی هم به ایرانی بودن دارم، هم ایران رو دوست دارم، هم بزرگترین دلیلش ولی این بود که احتمالاً طوری که من و تو و خیلی از بچه‌هایی که تو اکوسیستم استارتاپی هستن، ما بچه‌های دهه 60 و شاید حتی دهه 50 و اینا، به واسطه کار کردن با اینترنت و بری بک‌گراند هممون هم آلموست نکنی، هممون اول با یه طراحی وبسایت شروع کردیم. دقیقاً. چی شد که به اینجا، یعنی احساس میکنم یه هدیه ناخواسته ای اومد بهمون، دنیایی که میتونستی بری با وب و با دایل اپ و اینا سرگرم بشی و اینا اومد و بعدش چرخش اطلاعات توی این دنیای تک یه مقداری مرامی و معرفتی بود. یعنی همه اومدن تجربهشون شیر میکردن، کتاباشو میخوندی، اطلاعاتشو تو مجله میخوندی و بعدن ما که مهاجرت کردیم این دنیای پادکست و تو تنهایی‌های خودمون این هدفونه رو گذاشتن، دنیا رو دورت ساکت کردن، قدم زدن و حرفای پشت پرده رو شنیدن، نه از این که همه بیان بگن به به چقدر موفقین، ولی بعض این جنگای پنهانی که تمام فاوندرها و آدما با خودشون دارن بهت یه دلگرمی خیلی خاصی میداد. و مخصوصا من احساس کردم که حالا جایی مثل شاید کانادا و نمیدونم امریکا و اینا شلوغ باشه، ولی مثلا فرض کن یه ایرانی تو اشتوتگارت مثلا اونجا رفته تنهاست و اینا، نیاز داره بتونه با یه ترایبی، با یه سری آدمای شبیه خودش رابطه برقرار بکنه، هر از گاهی یه صدای فارسی تو گوشش در مورد تاپیک مورد علاقه خودش گوش کنه و این وجود نداشت. من پادکست طبقه 16 رو شروع نمی‌کردم اگر مشابهش وجود داشت. من هیچ کاری رو خیلی شروع نمی‌کنم اگر، یعنی صرف این که برم تو مارکت فقط جنگ و کل کنم، مگر اینکه آن چیزی که احساس می‌کنم دوست داشته باشه وجود نداره. میدونی؟ و بیشتر از اینجا شروع شد. ولی احساس می‌کنم از یه زاویه دیگه الان
ببین ما توی دنیای فوق العاده شلوغی داریم زندگی میکنیم. یعنی مثل من و تو اون موقع کار کم بود، من و تو داشتیم این کارا رو میکردیم، میدونی؟ یعنی کامپیوتر روشن میکردی یه دونه کلکولیتور توش بود و مثلا کلاک توش بود و یعنی از سر بیکاری ببینیم یه بچرخم ببینم این چیکارا میشه باش کرد. ویو سورس کد مثلا کروم رفت پیدا کردی با سیو از HTML میکردی، با نوتپد باز میکردی مثلا ببینی چی تونه، اینقدر چی توش نبود دیگه. کاملا درست. الان دوره‌ای شده که تو، یعنی من واقعا یکم نگران نسل جدیدم به خاطر اینکه همه چی داره جنگ توجهشون رو میکنه. تیک تاک، اینستاگرام، اپل تیوی، پارامونت، نتفلیکس، انواع اپلیکیشن ها، کامپیوتر، این اون، میبینی همه در جنگ برای گرفتن توجه تو هن. و اینکه بچه ها رو بتونی یه مقداری همونطوری که خودمون علاقه‌مند شدیم، من احساس میکنم من اگر الان توی این دوره، یعنی من اگه تو اون دهه 60 به وجود بدون نیومدم، الان توی این دهه به وجود اومدم، خیلی احتمالاً گم و گور بودم، انقدر دورم شلوغ بود. و من سعی میکنم که یه مقداری نشستن صحبت، آخه چطوری ما علاقه‌مند شدیم، حالا ما هم احتمالاً توی جمعی نشسته بودیم، 2 نفر داشتن با هم صحبت میکردن دیگه. مثلا من علاقه شخصی خودم به اون کامپیوتر، مثلا این بازی سبودیا اومده بود، بعد کارت گرافیک 3D میرفتی از پایتخت پیدا میکردی، یا مثلا اون موقع مودم BBS اومده بود، آقا این مودمای 56 بیتی و مثلا بعد یعنی این صحبت‌ها در جمع‌هایی پیش اومد که علاقه تو رو شکل داد، یا حداقل چراغش از یه جایی به وجود اومده که شکل گرفته دیگه. و من الان دارم سعی میکنم حداقل یه فضایی باشه که چون نیست وجود نداره. و یه مقداری هم اینم به عنوان نکته آخرش اضافه کنم، عامه کسایی که رفتن سمت این کارا رو دارن انجام میدن خیلی تکنیکالن، میدونی؟ تکنیکال به معنای این که مثلا خیلی خشکه، میدونی، روح نداره. در صورتی که علاقه مندی ما با این داستانای کامپیوتر و اینا کامپیوتر نبود، یعنی من کامپیوتر کدش نبود، میدونی؟ مثلا تو وقتی مثلا چه میدونم لری ادیسون رو میبینید که اوراکل رو درست کرده، ایلان ماسک درست کرده، نمیدونم مارک کومن اومد مثلا برادکست.com، یه المنت کول بودنی توی این قضیه بود. یعنی کول بودن از زاویه این که تو هم اهل هنری، هم اهل تکنولوژی، هم اهل فرهنگی، میدونی؟ مثلا کمپانیایی مثلا کمپانیای تکی که ما میشناسیمشون، اینا فقط پیشرو در تکنولوژی نیستن، پیشرو در فرهنگ و هنر هم هستن، میدونی؟ کاملا درسته. میدونی؟ و اپل، آیتیونز، آیپاد، اینا موومنت های دنیای موسیقی بودن، میدونی؟ مثلا ایر بی ام بی شور و فرهنگ سفر برای تو آورده. و فقط صرف یه کمپانی تکنولوژی، یه اپ و یه وبسایتی نیست. ولی عام کسایی که الان توی این اینداستری هستن آدمای یه بودی هستن که فقط مثلا یه چیزی ساختن، شرکت زدن، بیزنسمنن، میدونی؟ و this is not cool, this is not inspiring. این خیلی جذاب برای آدما نیست، خیلی باحال نیست. و من اعتقادم بر اینه که تمام مشکلات دنیا رو میشه توسط انترپرنورشیپ و کارآفرینی حل کرد. خیلی توی پادکست ها، من تو کامنت های توییتر میدم که این سهیل علوی و نمیدونم اینا با پادکستش اومدن به همه توهم کارآفرین بودن میده، در صورتی که خیلی برای کارآفرین، ولی قبول اصلا، حالا من که نفتم آدم دیگه شناخت، اگه تو با پادکست هم به جای کشیده میشی که امیدوارم برای اتفاق خوب رقم بیفته که نوش جونت. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که من احساس میکنم که entrepreneurship is a solution to a lot of things. به راه حلی برای خیلی از اتفاقات، برای اینکه بتونی به بلوغ فکری برسی، برای اینکه بتونی زندگی خوبی رو درست بگیری، یاد بگیری، اونرشیپ داشته باشی، یاد خیلی خیلی چیزاست. یعنی همون حرف اولی که شروع کردیم گفتیم یه بیدینی، یه بدون کالچر و بدون فرهنگی باعث شده که اصلا ندونی کدوم وری داری میری. حداقل این استارتاپه برای من یه چارچوبی بود، میدونی؟ چارچوب یاد گرفتن روابط عاطفی، یاد گرفتن روابط کاری، یاد گرفتن روابط با خانواده‌ات، یاد می‌بینی؟ برای من اون دین و آینه شد، میدونی؟ مثلا دیدی از یه فوتبالیست میپرسن، مثلا میگه فوتبال به من همه چی داد، مثلا پول داد، فیم داد. لئو خاصه چیزو میگه دیگه. آره فوتبال همه چیزه. برای من یه حالت کالت تور شد که به من خیلی چیزا داد، میدونی؟ نه فقط دنیای تک، نه فقط، هنوزم چیزی از توش نکندم ها، میدونی؟ یعنی ولی هنوز امیدوارم به قضیه. من انشالله که واقعیت اینه که این مسیر و پلی که ایجاد کردی بالاخره به عنوان آدمی که هم ایرانیای بیرون رو میبینیم، هم فضا برای ماهایی که داخل ایران داریم کار میکنیم، بالاخره این نگاه همین است که حرف زدنه و دیالوگ کردنه کمک میکنه که هممون توی مسیر درستی بتونیم پیشرفت بکنیم. انشالله که باعث بشه آدمایی هم که میشنون واقعا یه چیزایی رو ببینن
واقعا از خدا میخوام که ایشالله بهت همیشه این صدای گرمه رو بده که بتونی این مسیر رو حفظش بکنی. معتقدم که احتمالا خودت هم شخصی یه ذره با ضبط کردن اینها شارژ میشی برای هفته‌های دیگه وجود. 100%. ببین راست واقعا هم بخوای همینطوریه. یعنی از یه طرف بهتم بگم من اگر میتونم انتخاب بکنم، من به هر حال تو میای خودتو ضبط میکنی توی دنیایی که همه میگن چرا خاموش برو و سر تو کار خودت باشه و میدونی کار سختیه یه تا یه حدودیش. یعنی منم دوست ندارم خودمو اکسپوز بکنم و حالا آدما بیان حرف بزنن و کامنت بدن و بعد هزار تا انگ این که این عاشق این معروف شدن و اینا هم هستن بهت بزنن و اینا. ولی واقعا احساس میکنم فرای منه. یعنی من سهیل علوی دنیای واقعیمو جدا کردم از این آدمی که میشینه اینجا، میدونی. و اگر این اتفاق افتاده بود میگم نمیکردم، ولی واقعا احساس کردم ببین میدونی اینم شکل استارتاپ دارم راش کار میکنم دیگه. یعنی مثلا دارم خیلی چیزا هم در رابطه خودت یاد میگیری. یعنی من اینجوری هم که آقا مثلا اتفاقا اون چیزی کار میکنه که مثلا انقدر علاقه داری که صبح خواب پاش اون کار رو بکنی، بقیه کارا رو مثلا بعد 2-3 سال بیخیال میشی، میدونی. مثلا همین خیلی المنت‌های دیگه ازش یاد گرفتم. یه چیز دیگه هم که حالا شاید بای پروداکت یا نتیجه جانبیش اینه که الان تو دنیای قرار گرفتیم که مثلا با اومدن سوشال میدیا و اینا خیلی اینفلوئنسرها معروف شدن. الان یه موج دیگه‌ای در راه میفته که حالا قبلا همیشه این موج بوده ولی الان دیگه داره شکل میگیره، اسم پیدا میکنه، کاراکتر میگیره. اینم که کریئتور مود بودنه. یعنی تو نیاز داری که نه تنها دیستریبیوشن داشته باشی، یعنی ما همیشه تول ساختیم بعدن اومدیم دیستریبیوشنش رو پیدا کردیم، راهاشو پیدا کردیم. الان با داشتن دیستریبیوشن خیلی کارها اتفاق داره میفته دیگه. الان مثلا A16Z رفته یه پادکست نتورک رو اکوایر کرده به اسم ترپنتاین، میدونی، یا مستر بیست و اینا. قبلا تو فقط افیلیت بودی و اینفلوئنسر، ولی الان پروداکت های خودتو میزنی. یعنی نه تنها میدیا دیستریبیوشن توسط خودت داری انجام میدی، ساخت محصول داری توسط خودت انجام میدی. من الان دارم سعی میکنم یک فلای ویل، یک چرخه ای رو تشکیل بدم که پادکست طبقه 16 یا حالا نتورکی از پادکست‌ها بشه دیستریبیوشن چنلش، و بعد مثلا یه دد پیکسلی رو درست کردم که میشه ونچر استودیو، و بعد یه تالنت پایپلاینی داری که حالا مثلا توی این بازه زمانی با روبی کمپ دارم این کارو انجام میدم که تو بتونی یه فلای ویلی درست بکنی از این که بتونی خیلی ایده رو سریع بیاری جلو، دیستریبیوت بکنی و دوباره براش تالنت درست کنی، آدم بیاری و اینو بچرخونی. و این به نظر من آینده است. یعنی آینده ساخت کمپانی‌ها قیافش این شکلیه و من میخوام سعی کنم که حتی شده توی میدل ایست بتونم این کارو حالا با توجه به نتورک و کانکشنی که داریم انجام بدم. و فکر میکنم که مثلا الان نمونهش همین راوند تیبلی بود که درست کرده بودیم، یه تیکه از پادکست وایرال شد، یهو تو یه روز 18000 تا یوزر ساین اپ کردن. خب من عمرن نمیتونستم یه استارتاپ بزنم توی یه روز اینجوری. بعدن تو فرض کن حتی آنترپرنور جدیدی که میاری و میتونی پروفایلشون کنی، بیا بیهایند اسنش، چون آدما هم دیگه به آدما رابطه برقرار میکنن تا با اون برنده، میدونی. یعنی من الان زرین پالو با مصطفی ارتباط برقرار میگیرم، اعتمادم به اون شخصه و دارم سعی میکنم که یه همچین فلای ویلی درست بکنم. ولی کار دلیه در جواب آخرت. ایشالله که همیشه کار دلی، میگم کارهای چیزو من همیشه قبلا توی ارزشای زرین پال میگفتم که مینوشتیم دیوانه باشیم، بچه‌ها میگفتن بابا بده مینویسید دیوانه باشیم. توی اول پادکستم ترجمهش میکردم به اینکه عاشق باشیم، ولی واقعیت اینه که اون چیزای ماندگار رو دیوونه ها ساختن دیگه. همیشه این مثال رو میزنم، بزرگ نمیخوای بشی، میخوای بچه بمونی. میگم این که مثلا یه کلی ساختمون خوب احتمالاً در طول این هزاران سال تاریخ ایران ساخته شده، ولی یه دونش منار جنبونه، بیرون نگاش میکنی خنده داره، این ور رو تکون میدی اون ور تکون میخوره، ولی 1000 تا مناره دیگه احتمالاً جذابتر توی این سالها ساخته شد، ولی چون اینو یه دونه دیوونه ساخته بود ماندگار شد. ایشالله که این مسیر دلی که داری میری مطمئنم که به نتیجه خوبی ختم میشه. دمت هم گرم، مشتی هستی. ما هم خوشحال میشیم که توی این مسیر شما پارو بزنیم دیگه. حتما. نه دمت هم گرم. حالا حتما باهات صحبت میکنم با توجه به این حرفایی هم که با هم زدیم و میگم دیگه این که آدم هرچی بزرگتر میشه و بالغتر میشه درسته یکم رفتاراش منطقی تر میشه، ولی حواست باید باشه که بلوغ و اینا
یه تله هم هست. یعنی من همچنان اون بچه درونمو میخوام زنده، چون بزرگ که میشی بورینگ میشی، هیچ کاری هم دیگه نمیکنی، همه کارات هم یه پا میکنی و من این ترس رو دوست ندارم نسبت به زندگی. یک بار آدم بیشتر زندگی نمیکنه و میخوای تا تش دیوونه بازی داری دیگه. دم شما گرم. من 66 ام. تو کی؟ منم 66 ام. تو کی بده؟ اسفند اول اسفند 66. من آبان 15 آبان. دمت پس گرم. من بزرگترم دیگه. دم شما گرم. مصطفی قرمت برم. من با خیلی خوشحال پشت شدم. صحنه در تماسم. مشتی هستی. ممنون. دم شما گرم. خداحافظ. خداحافظ.